سلام، من سایه هستم. اینجا چنل با من مطالعه کنه. در این چنل کتاب معرفی و نقد و بررسی میکنم. اگر به چنین محتوایی علاقه‌مند هستی، چنل رو سابسکرایب و اون زنگوله رو فعال کن تا از ویدیوهای پیش روی چنلم مطلع بشی. من، مینا و حدیث 3 بوک بلاگر هستیم که هر 3 شنبه ساعت 8 شب در اینستاگراممون به صورت چرخشی لایو داریم. توی این لایو ها ما یک کتابی رو هر هفته مشخص میکنیم. توی اون جلسات لایو در مورد کتابی که این هفته خوندیم زیر و بمش رو بررسی میکنیم و در موردش صحبت میکنیم. کتابی که این هفته میزبانیش با من بود عزاداران بیل نوشته غلامحسین ساعدی هستش. در واقع یه سری نکات تکمیلی که من نوشته بودم ولی توی اون جلسه لایو فرصت نشده بود در موردش صحبت کنیم، اینجا براتون صحبت میکنم و هر جایی که مربوط باشه بخشایی از اون لایو رو برای شما قرار میدم. پس تا پایان این ویدیو حتما با من همراه باشین. بعد از اینکه این ویدیو رو دیدی یک درک و فهم بسیار متفاوتی نسبت به اثر پیدا بکنی. تازه بفهمی چی بود و اصلا چه اتفاقی افتاده. حتی مشتاق میشی که یک بار دیگه بخونیش. من بهت قول میدم که بوک بلاگر دیگه نمیتونین پیدا کنین که اینقدر همه جانبه تمام زیر و بم و مفاهیم و سمبل های این کتاب رو براتون درآورده باشه. پس تا پایان این ویدیو با من همراه باشید. اولین بخشی که توی این ویدیو میخوایم بهش بپردازیم جنبه‌های ادبی و هنری عزاداران بیل هست. بریم ببینیم بچه‌ها چی گفتن. به نظر من خیلی نمادین بود این داستان، یعنی اینقدر از تمثیل و از نماد استفاده کرده بود که تأثیرش روی مخاطب خیلی زیاد بود. به نظر من یکی از داستانایی که آدم وقتی تو بطنش فرو میره اون نمادشناسی خیلی بیشتر روش تاثیر میذاره تا خود قصه‌مون. یه قصه دردناک بود، یه قصه تاریک بود، ولی اون نمادها خیلی پررنگ بودن به نظرم. و اینکه آدم‌های اون روستا به نظرم آدم‌های آشنایی بودن، آدم‌هایی بودن که هر چیزی رو که نمی‌شناسن تعبیر می‌کنن به بلا و مصیبت و اینجور چیزا، یعنی آدم‌های خرافاتی در واقع بودن. و از یه نظر من احساس می‌کنم که یه مقدار رئالیسم جادویی توی این داستان دخیل بوده، ولی خب در چه حد دخیل بودش رو حقیقتا نمیتونم مطمئن بگم. فقط میدونم این حس من خیلی پررنگه، این که رئالیسم جادویی توی این داستان خیلی پررنگ بوده. اینقدری که اومده یه سری از این اتفاقاتی که آدم هیچ وقت نمیتونه باور کنه تو دنیای واقعی خیلی ملموس، خیلی باورپذیر جلوه کرده. در واقع بهتر بخوام بگم ببین حتی مکانی که دارن زندگی میکنن، خود بیل یه نماد بود. بیل روستاییه که خب مردمش ساده‌لوحن هم، مردمش بیسوادن، خرافه پرستن و یه فضای غم‌آلود تیره سخت سنگین عجین شده با مرگ داره که هر روز ما داریم میبینیم آدما توش میمیرن. اتفاق خیلی جالبی که داره تو داستان اول اینه که اولین نفری که میمیره ننه رمضانه که خب ما داریم میبینیم که مامان رمضان مرده و این بدبختی ها انگار از اینجا شروع میشه. توی داستان بعدی آقا میمیره و بعدی وقتی که آقا میمیره، آقایی که حالا یه چی بگم روحانی محل در واقع، وقتی که اون میمیره انگار همه بدبختی های این دنیا رو سر اینا میریزه و دیگه انگار یه نفرین شده میشه و هیچ چیزی دیگه قابل تغییر نیست. مردم به جای اینکه بخوان تلاشی بکنن، تغییر ایجاد بکنن، فکری کنن، استفاده کنن از این که حالا یک راه حلی پیدا بکنن، همش من دخیل میبندم، همش من دعا میکنم و سعی میکنن که از این راه به جاهای مختلف برسن. حالا مثلا ما پروسی ها رو داریم که همسایه‌شون هستن. اون روستا هم خب نزدیک به این روستا. چیزی که ما ازش میبینیم نماد غارتگریه. حالا اگر ما مثلا بیل رو یه ذره بزرگتر ببینیم، دارم برای میگم که مثلا ما تو سمفونی مردگان، شهری که حالا اردبیل رو مد نظر قرار داده و نقطه‌ای که داریم روش کار میکنیم، اون رو اگر ایران میدیدیم، اینجا هم میتونیم بیل رو یه مقدار بزرگتر ببینیم و ایران ببینیم. اگر بیل رو ایران ببینیم، فروسیا میشن کسایی که از بیرون از ایران همیشه حملاتشون و هجومشون به ایران بوده، اجنبی ها. آفرین.
و حالا جای دیگر رو داریم، خاتون آباد رو داریم و چند تا دیگه که به نظرم میشه حالا نمادهای مختلفی از کشورهای مختلف همسایه رو توشون ببینیم. این که من 3 تا پایان‌نامه رو چک کردم، چقدر هم پایان‌نامه‌های قوی بود. یعنی بهت پیشنهاد میکنم اگه خواستی یوتیوب ویدیوشو بسازی این 3 تا رو به عنوان حالا مرجعات بذار. توی 3 تاش اشاره کرده بود که پروسی‌ها جای خاصی نیستن. دقیقاً ببین ما خب از روسیه، از انگلیس و از آمریکا بابتمون حالا راهی که کشیده بودن اون زمان از توی ایران، ما خب مورد هجوم خیلی کشورها قرار می‌گرفتیم. پروسی‌ها رو جای خاصی اعلام نکردن، اما در رابطه با خاتون آباد چون 2 تا جا ما راجعش صحبت می‌کنیم، یعنی کتاب راجعش صحبت می‌کنه که احتمال میدن که منظور ساعدی روس بوده، ولی راجع به پروسی‌ها به صورت کلی باید نگاه کنیم. مثل اینکه من این 3 تا رو که چک کردم 3 تا رو کامل نوشته بود. آره چون متفاوته، یعنی یه سری ویژگی داره که به همه اون کشورهای دیگه که به ما حمله کردن در دوران مختلف تاریخ روشون میشینه. خب تا اینجای کار صحبت‌های ما رو توی اون برنامه شنیدین. حالا میخوام براتون یه ذره این موضوع رو بیشتر باز کنم. وقتی که در مورد عزاداران بیل داریم صحبت میکنیم، جنبه هایی که از این کتاب توی ذهن افراد میاد اینه که خیلی تمثیل داره، خیلی از نمادهای بسیار زیادی استفاده شده، فضا سورئاله و یکی از برجسته ترین آثار رئالیسم جادوییه. اونم قبل از اینکه اصلا مارکز این سبکی بنویسه. حالا برای شما ممکنه سوال پیش بیاد که رئالیسم جادویی چیه؟ رئالیسم جادویی یک سبکه که توی اون سبک ادبی زندگی واقعی و جادو در هم ادغام شده. خیلی نمیتونین این عناصر رو از همدیگه تفکیک کنین. داستان فانتزی نیست ولی واقعی هم نیست. به این سبک میگن رئالیسم جادویی که حدوداً 1 ماه پیش، 1 ماه و نیم پیش من و چند تا از بوک بلاگرها اومدیم یه ویدیو ضبط کردیم به اسم معرفی چند اثر رئالیسم جادویی به جز 100 سال تنهایی که البته مال کانال من نیست، مال کانال سحره. من لینکش رو توی دیسکریپشن و تو کارت های بالای صفحه براتون میذارم. تو اون ویدیو ما یک نگاه خیلی مختصری هم به عزاداران بیل داشتیم، هم به سایر نوشته های با این سبک که اکثرا هم کتاب های فارسی معرفی شدن. اون ویدیو رو بعداً سر فرصت خواستین تماشا کنین، ولی این ویدیو قشنگ خیلی تخصصی مربوط به عزاداران بیله. در واقع ساعدی اومده با یک زبان بسیار ساده و تاثیرگذار اومده فضای روستای بیل رو برای ما تصویر سازی کرده، از رئالیسم جادویی استفاده کرده تا اتفاقات عجیب غریب و غیرعادی مثل مسخ شدن شخصیت ها تو بستر اون روستا باورپذیر باشه. در ادامه به این مسخ شدن بیشتر میپردازم. یه فضای دلهوره، اضطراب، ترس از ناشناخته ها سرتاسر این مجموعه داستان وجود داره. انگار که یک ناامیدی و یک اضطراب و ترس دائمی روی مردم اون روستا و زندگیشون سایه انداخته. در واقع این ترس‌های مداوم رو میتونیم جاهای مختلف ببینیم. یک بار از درد و مرض، یک بار از اسرائیل، یک بار از قحطی و خشکسالیه، یک بار هم به خاطر از دست دادن دارایی و حتی یک شایعه توی اون روستا. به نظر اتفاقات خیلی عادی میاد، ولی به قدری جهل در اون منطقه بالا شدید ناگاهن مردم که ساده ترین اتفاقات، ساده ترین تغییرات توی زندگیشون اصلا میتونه درد سرساز باشه. شخصیت ها خب هر کدوم نمادی از یک نوع زندگی یا وضعیت اجتماعی هن. مثلا یه شخصیتی داریم به اسم اسلام که جز معدود کاراکترهای عاقل توی این داستانا به حساب میاد و سعی میکنه که بین مردم پادرمیونی کنه، صلح برقرار کنه، اگر مشکلی هست مشکلشون رو برطرف کنه. ولی ببین که چقدر اوضاع این روستا خرابه، چقدر جو فرهنگی اجتماعی این روستا خرابه که حتی یه شخصی مثل اسلام هم کم میاره و دومش میذاره رو کولش میره، اصلا عطاشو به لقاش میبخشه. همین بود دیگه، نه؟ مرگ‌های پی در پی که توی این داستان داریم می‌بینیم نماد ناامیدی و سرنوشت به چخ رفته ی طبقات محروم و فرودست جامعه است. انگار که نمیتونن از اون چرخه فلاکت رو بیان بیرون.
از منظر هنری اگر بخوایم بهش توجه کنیم، خب فضاسازی‌ها بی‌نظیره، مخصوصاً برای داستان گاو، برای داستان اون سگ که گریم گرفت رسما موقع خوندن کتاب، نفسگیره. حالا شاید یکی دوتا داستان اول خیلی به خاطر پایان باز بودن و مبهم بودن فضا شاید خیلی اینا رو اونجا حس نکنین، ولی برای این چند تا داستان شما دقیقاً نفسگیره. خیلی توصیف ها پرکشش، بسیار جذابه و حتی میشه گفت این توصیف ها و تصویرسازی ها یه جاهای شاعرانه است که ظاهرا توی این سبک فضاسازی ما ترکیبی از طنز و ترکیبی از ترس رو داریم. یه چیز تو مایه‌های خنده عصبی طور صفحه به صفحه این اثر برای شما آشناست. چیز عجیب غریب و جالبیه. سر تا سر این کتاب ما این عنصر رو شاهدش هستیم که خب نشون میده که چقدر به لحاظ ادبی و هنری این نویسنده قلم توانایی داره. خب بریم سر وقت بخش بعدی کتاب، تحلیل‌های سیاسی که میشه از این مجموعه داستان داشت. اول بریم ببینیم توی اون لایو ما چیا گفتیم. کلا یه روستا داریم که هیچ چیز اطلاعات بیشتری از این روستا نیست، یعنی ما عملا هیچ دیتایی از دولتی و حکومت اصلا در این داستان نداریم، به یه سری دلایل مشخص، چون به هر حال یه دوره زمانی این کتابا چاپ می‌شده که راحت هر اثری چاپ نمی‌شده، پس نباید رنگ و بوی سیاست رو خیلی تابلو و واضح توی داستان ببینیم غیر مستقیم ما چیا میتونیم پیدا بکنیم. من خودم مثلا هرچی گشتم دیدم، یعنی داستانی که خوندم دیدم خب ما یه شهر، یه روستای دهات هم در نظر بگیریم، نه بخشداری داریم، نه ژاندارم داریم، نه کلانتری داریم، نه مثلا نه استاندار داریم، یعنی مثلا توی کشور ما تقسیمات مختلف کشوری داریم، ما هیچ کدوم از این لایه‌های قدرت رو نداشتیم توی این داستان. فقط میدونیم یه سری روستاهایی وجود دارن که به امون خدا رها شدن، اصلا هیچ کی اینا رو گردن نمیگیره. دقیقا همون حرف حدیث هم به نظرم درسته، چون ما میتونیم اون رو یک نمادی از یک جامعه بزرگتر در نظر بگیریم دیگه، میتونیم بیاریم توی ابعاد بزرگتر. حالا که میخوایم راجع به بعد سیاسی صحبت کنیم، میتونیم بگیم که یه جورایی نماد جامعه خودمونه، منتها چه جامعه خودمون زمانی که تحت فشار بوده، فشار اجتماعی رومون بوده، فشار اقتصادی رومون بوده و مردممون اینقدر تحت فشار بودن دیگه تبدیل شده بودن به آدمای منفعل، چیزی که الان هم داریم میبینیم. البته خیلی کم رنگ شده ولی به هر حال باز هم داریم میبینیم آدمای منفعلی که صرفا میگن خب خدا رو شکر که یه آب باریکه داریم. آدمای منفعل هنوز هم هستن متاسفانه، ولی چیزی که خیلی تو چشم من بود همین بود. یکی هم باز هم همون قسمتی که میان میگن که فردا هیچ کس هیچ جا نره، بشینیم هممون روزه بخونیم و گریه کنیم و تو سر خودمون بزنیم بلکه حضرت دلش به حال ما بسوزه. آخه این چه کاریه؟ دقیقا. خب مثل اینکه حدیث رو فعلا از دست دادیم در این جریان، سیستم کارآمد نیست و اصلا هیچکی هم اینا رو گردن نمیگیره، این مردم رو، این سرزمین رو. درسته حالا مردم منفعلن ولی خب شرایطشون باعث شده که اصلا مردم ناامید باشن دیگه. همین که مردم همیناست باعث شده که مردم ناامید باشن، مردم منفعل باشن، مردم توی این شرایط سختشون هی بیان دست و پنجه نرم کنن، آخرش هم هیچی، آخرش هم به هیچ نتیجه‌ای نرسن. که بچه‌ها تو کامنت ها نوشته کت خدا فقط از این اون کمک میخواست و نقشش فقط چش قوره رفتن بود، یعنی عملا هیچ کاره بود. واقعا من یادم نمیاد کت خدا به دردی خورده باشه. دقیقا ما اینجا هیچ حاکمیتی نمیبینیم، اما خب کت خدا داریم توی ده و دست راست کت خدا کیه؟ اسلام. و به نظر میرسه که تئوریسین این روستا اسلامه و کت خدا کسیه که من هم خوندم، ما توی رشته‌مون میگیم که بیسش فقهه. دقیقا من همین شاکله تقنین قوانین، در واقع قانونگذاری رو من اینجا دیدم که دقیقاً قانونگذاری توسط اسلام اتفاق میفته. حالا اینجا قوه مجریه هم تقریبا اسلامه، ولی خیلی برای من جالب بود این نکته، یعنی اسمگذاری افراد خیلی جالب بود.
چند تا مورد دیگه هم داریم، مثلا ننه رمضان هم میشه گفتش که حالا یه مواردی بهش ارتباط پیدا کنه. و یه نکته جالبی داشت برای من، اینکه مردم خیلی فقیرن اما ما چیزی از دادن مالیات توی این داستان نمیبینیم. خیلی جاهای مختلف هست که من اینجوری به ذهنم متبادر میشد که داره به ما میگه که این مردم حاکمیت حتی سختگیری ندارن، خود مردم نمیتونن از پس شرایطشون بر بیان، به خاطر حال خرافاتی که وجود داره، به خاطر عدم سوادی که وجود داره، به خاطر شرایط فقری که وجود داره، در واقع از لحاظ اقتصادی خیلی در مضیقه هستن، به خاطر همه این موارد. و حتی اینو میبینیم که حالا در رابطه با شهر هم یه صحبتی بکنم، شهر یک فضای آرمانیه، رسیدن به شهر براشون خیلی نکته مثبتیه. شهر رو ما یه جای مدرن، اتفاقات خوب میبینیم، اما جالبه وقتی همین آدم‌های روستا پا میذارن توی شهر، باز هم تهش نکبت و بدبختیه واسه اینا. یعنی آدم‌ها تغییری نمیتونن بکنن، ولی افرادی که توی شهر دارن زندگی میکنن شرایط خوبی دارن. اینا به نظر نکته جالبی بود. اگر بخوام راجع به حالا وضعیت سیاسی دهه 40-50 در واقع ما توی این شرایط داریم میبینیم. خب برگشتیم به قسمت توضیحات تکمیلی. ساعدی توی عزاداران بیل خیلی غیر مستقیم داره یک جامعه‌ای رو به تصویر میکشه که نظام سنتی در اون ناکارآمده. روستای بیل وقتی که توصیفا رو میشنویم درست نمیشه تشخیص داد که چه گروهی هن، چه قومی هن، یا کدوم روستا و کجاست. این روستا یک لوکیشن با مختصات جغرافیایی و تاریخی مشخص نیست، میتونه هر کجا در هر دوره تاریخی باشه، جایی که حتی میشه گفت حالا مشخصا ایرانیانی که مردم جامعه ایران که یک جامعه کوچیک تحت فشارهای بسیار شدید فرهنگی، اقتصادی که درآمدها کمه، محرومیت‌های بسیار زیادی دارن، سیستم ناکارآمد بومی دارن، از پس مشکلاتش بر نمیاد و این مردم در جهل و خرافه دارن غرق میشن به معنی واقعی کلمه. ما تو هر داستان هر دفعه میبینیم یک فاجعه رخ داده، حالا بیماری، قحطی یا هر چیزی، یا میبینیم که یک اتفاق خیلی ساده افتاده، مثلا این یکی یک سگ به سرپرستی قبول میکنه، یک اتفاق خیلی ساده، یک گردباد میاد. ولی حتی یه اتفاق خیلی ساده، حتی یک چیز خیلی پیش و پا افتاده ای که نظم اون روستا رو به هم بزنه مصیبته. نه اینکه اسمش چالش باشه، مصیبته، بلاست. در برابر هر کدوم از این فجایع و بلاها که ناگهانی رخ میدن منفعلن، یا حتی وقتایی که منفعل نیستن یه کاری انجام میدن، شما به این فکر میکنی که ای کاش دست و پاتون قلم میشد اون کار انجام نمیدادی، به مراتب سنگین تر بود، تر زدی که. یعنی واقعا یه جاهایی هست که میخوای دونه دونه موهای سرد بکنی که چرا اینا اینقدر احمقن. بعد میای به خودت دلداری بدی که خب این فقط یه داستانه. بعد کافیه که یه دور تو توییتر بزنیم یا فقط یک روز اخبار رو چک کنیم، میبینیم که این فقط یک داستان نیست. خلاصه از منظر سیاسی میشه داستان رو اینجوری تحلیل و تفسیر کرد. یکی از چیزای بسیار عجیب برای من در این داستان اینه که اوکی، کد خدا در این روستا ناکارآمده، کد خدا چلمنگه. این روستا و روستاهای همسایه مال کدوم استانن؟ بذارین منظورم رو بهتر بیان کنم. این روستا و روستاهای مجاور به شدت تحت محرومیت قرار دارن. ما مثلا توی داستان دوم داریم میبینیم که یک اپیدمی اومده و یک بیمارستان نیست، اصلا انگار دولتی وجود نداره، انگار که چند تا روستا هن توی جزیره برای خودشون ولو و مال هیچ دولت و حکومتی نیستن، هیچ کی هم این مردم رو گردن نمیگیره و این واقعا وحشتناکه. میدونیم یه چیزایی مثل مقابله با اپیدمی، کمک رسانی به مردم قحطی زده، فرض کن یه قحطی اومده و تو باید به مردم قحطی زده کمک برسونی، اینا رو خب خود اون جامعه محلی میتونن با هم همکاری کنن، یه جوری بحران رو سپری کنن. ولی همچین اتفاقایی معمولاً به مداخله دولت مرکزی یا دولت محلی احتیاج داره. ما اصلا هیچ دولتی نمیبینیم. بالاترین مقام سیاسی و اجرایی توی هر روستا یه کد خداه که داریم میبینیم چقدر آدم با عرضه و توانمندیه و اینم در نوع خودش جالبه که اینجا این مناطق محروم کجا هستن که دولت ها
آسیب‌ها و مشکلات و فقر و محرومیت این مناطق رو نمی‌بینن و گردن نمی‌گیرن مگر اینکه یه مورد نظامی باشه، مثل اتفاقی که با اون داستان سربازای آمریکایی افتاد و حالا توی لایو به بچه‌ها بهش پرداختن. این داستان 50 سال پیش یا حتی خیلی عقب‌تر نوشته شده، ولی اگر نگاه کنیم دقیقاً ما همچین چیزایی حتی امروز هم توی ایران داریم. وقتی مناطقی داریم که بومیانش شناسنامه ندارن، عملاً شهروند آدم حساب نمیشن توی این کشور، تو خود حدیث موزل بخوان. برمیگردیم به تحلیل‌های این کتاب. این قسمت میریم سر وقت تحلیل اجتماعی. بریم ببینیم بچه‌ها توی لایو چی گفتن. این فقرشون یه جورایی باعث شده که از جهلشون نیان بیرون. به نظر من آدم‌های جاهلی هستند، آدم‌هایی هستند که به خرافات دائم دارن پناه میبرن، به این بلای، این چه زخمه، این مصیبت و فلان. اما اگر شاید فقرشون اینقدر زیاد نبود، راحت‌تر میتونستن از اون جهالتشون بیرون بیان. تو این داستان ما این آیتما رو به نظرم خیلی پررنگ داریم. یه سری باورهای سنتی داریم، یه سری باورهای غلطی داریم که تو ذهنشون کاشتن. در واقع مردم شاید خودشون دوست نداشته باشن، شاید اصلا خودشون ندونن که جاهلن. داستان نانو فصل نام بود دیگه، اونجا هم همین بود. اونجا هم اینقدر فقیر بودن نمیتونستن هیچ کاری بکنن. اینجا اینقدر فقیرن مرداشون دست به دست هم میدن با اتحاد برن دزدی، بعد زناشون بشینن گریه زاری کنن که خدایا. ببین همیشه وقتی میخوایم راجع به بحث اجتماع صحبت کنیم، مثلا توی همچین شرایطی معمولا سراغ نابرابری‌های اجتماعی میریم، اما چیزی که اینجا به نظر من رسید اینه که کاملا برابری اجتماعی وجود داره. همه فقیرن، هیچ نفری ما نداریم که متفاوت زندگی کنه جز ده دیگه ای. اون ده دیگه ای هم با غارت رسیده به یک حالا شرایط بهتری. ولی این که همه فقیرن، به قول سایه خیلی به نکته قشنگی اشاره کرد، هیچ مکانی برای آموزش وجود نداره. ما در کنار اینکه هیچ تولدی نمیبینیم، هیچ مدرسه‌ای هم نمیبینیم. ما اصلا نمیبینیم که اینها تلاشی بکنن برای به دست آوردن و تغییر بهتر. هرچی هست تو همون میونه‌ای که دارن زندگی میکنن مونده. و به نظرم این خیلی دقیق بوده اشاره نویسنده که ببینیم چقدر تأثیر محیط میتونه بر افراد مهم باشه و این افراد اصلا فکر نکنن که میتونن قدمی جلوتر بردارن. این مورد بود. یه مورد دیگه هم، حالا در رابطه با برابری اجتماعی صحبت کردم، یه مورد دیگه هم میخوام بگم، این که توی این قسمت به نظرم، حالا درسته که ما این کتاب و داستانهاش رو رئال نمیبینیم، حالا بحث رئالیسم و سورئال یکم حالا میشه راجعش بحث کرد، ولی میدونیم حداقل که کامل رئال نی. اما توی این قسمت واقعا ما داریم زندگی واقع گرایانه روستاییان احتمالاً ایرانی رو میبینیم توی یک شرایط ثابت و تو وضعیتی که، و اینو میخوام بگم در نهایت این برابری اجتماعی و فقر اینها رو به یک اتحادی رسونده. نمیگم اتحاده باعث شده که پیشرفتی بکنن، ولی این اتحاده منشأش این قضیه است و خب جالب بود برای من. خواستم این نکته رو اضافه کنم. ما کلا توی نوشته‌های ساعدی و مشخصا توی عزاداران بیل میبینیم که داره جوامعی رو به تصویر میکشه که تا خرخره توی فقر و خرافات فرو رفته و یه جورایی اینا رو در هم تنیده داره نشون میده. اما از این جهل داره جهل رو نشون میده و معمولاً وقتی که شما توی فقر و فشار اقتصادی باشی، اون جامعه بیشتر مخاطب خرافات و مخاطب اینجور جفنگیات میشه که خب اون استیصال جامعه رو میرسونه دیگه. کما اینکه این دریوری های رویا فروشی و کارما و نمیدونم انرژی فلان بکن تا پول به زندگیت بیاد، از این دریوری‌ها که می‌بینیم الان تو اینستا ترنده، خب داره از همین نشأت میگیره دیگه. یعنی فکر کنه این جامعه 60 سال پیش 100 سال پیش با الان فرقی کرده، سخت در اشتباهید. خلاصه که حالا این بیل یک نمادی هست از جامعه‌ای که ایستا، جامعه‌ای که بسته است، جامعه‌ای که
هیچ تغییری رو نمیپذیره، هر تغییری رو به دید بحران بهش نگاه میکنه و افراد در چنین جامعه‌ای حتی آزادی فردی ندارن که لایف استایل خودشون رو انتخاب بکنن. مثل مهمترین موردش که داستان شماره 5 بود اگر اشتباه نکنم، ماجرای اون سگ که واقعا غم انگیزه و اینا تمامش نشونه یک جامعه بسته است که نتیجه اون فقر و خرافاته و این چرخه هی تکرار و تکرار میشه. افراد به شکل ناخواسته در این چرخه گرفتار شدن و بیرون هم نمیان. خیلی هم امید خاصی برای تغییر اوضاع وجود نداره. مثل الان بریم سر وقت بخش بعدی، تحلیل اقتصاد سیاسی. حالا اقتصاد سیاسی چیه؟ بریم توی لایو ببینیم. ببینیم ما الان یه جامعه‌ای هستیم که من اصلا نشانه‌ای از کشاورزی در این داستان ندیدم. اصلا اقتصاد اینا چجوری تامین میشه غیر از گدایی و دزدی؟ من اصلا نفهمیدم سیستمشون چطوریه. فهمیدم که خب اوکی موضوعات دارن گدایی کاملا داستان داره به ما میگه که اینها و خیلی جالبه. ببخشید میونه کلامت اومدم. یه جمله هست تو کتاب که یه همچین چیزی ببخشید میگه که مردم روستای بیل گدایی میکنن ولی دزدی نه. بعد خودشون دارن میرن دزدی. که حالا مثلا اسلام، وقتی اسلام هم در جریان قرار میگیره میگه به من چه؟ من نشنیدم، من خبر ندارم، به من ربطی نداره. ببخشید ادامه بده. عذرخواهی میکنم میونه کلام. نه خواهش کنم چون واقعا چون من مثلا دیدم به ما معمولا یا مشاغل تولیدی داریم یا مشاغل خدماتی داریم یا مشاغل مثلا چیز داریم، چی میگن اسمشو، واسطه داریم، وساطت میکن. البته معمولا میگن اینا شغل کاذبه ولی معمولا ما این مدل شغل ها داریم. ولی من الان دیدم اوکی ما اینجا محض رضای خدا نه کشاورز داریم به اون صورت. حالا نصف داستان اینا قحطی زدن، شاید میشه داستان اینجوری بررسی کرد. نه دامپروری به اون میزان داریم. این طرف هر چند تا مرغ و دامی هم که داره در حد مصرف شخصیه. بعد دیدم که خب توصیف هایی که میکنه از اون ور 2 قدم راه میرن به صحرا میرسن، 2 قدم راه میرن به دره میرسن. به نظر میاد که یه جای نیمه بیابانی نزدیک به کوهپایه باشه، چون یه جاهای خونه های روستاها رو که داشت توصیف میکرد به نظر میاد که یک روستای کوهی باشه، از اینکه خونه ها پله‌ای سر هم دیگه است. ولی از اون طرف تو توصیفایی که میشنوی توصیفای یه منطقه بیاب و علف خشکساله، نه رودخونه‌ای نه دریاچه‌ای، اصلا هیچ اثری از آب نمیبینی. این خیلی عجیبه. بعد خب ما توی مردم شناسی میبینیم که این مسئله آب تو مناطقی که اقلیم خیلی خشکی دارن معمولا تاثیر داره روی اینکه چقدر مردم اون منطقه خرافاتی باشن یا سلطه پذیر باشن. چون کافی بود که مثلا اون فرماندار یا شاه یا هر کسی که هست مردم سرپیچی میکنن، مالیات نمیدن یا هر چیزی، آب و روشو میبسن، به غلط کردن میافتادن رسما. معمولا تو این جور مناطق به نظر میاد که ما یه سری الگوهای رفتاری بیشتر داشته باشیم. حالا این داستان ما المان مالیات رو ندیدیم ولی خب به خاطر این خشکی و بحث آب و هوا خود این ماجرا میتونه که یکی از عاملی باشه که خب اینا خیلی در فقر به سر میبرن و این تشدید میکنه اون بحث محرومیت و چی میگفتن خرافات رو. ببین البته توی داستان داره اینو به ما نشون میده که اینها در قدیمتر هم دامدار بودن هم مرغدار بودن. یعنی در واقع چون که یه جایی هست که همون حسنی و مشریحان که نمیدونم کدوم شماره داستانیه، اونجا وقتی که میرن دزدی، وقتی میرسه میگه اینا گوسفندای منن و مشخصا اینها گوسفند داشتن و ازشون دزدی شده که با پروسی ها بدرفتاری میکنن. یکی از دلایلش یعنی بدگمانن نسبت بهشون، یکی از دلایلش اینه. ولی خب و احتمالاً نبود آب، ولی اشاره‌ای به نبود آب ما نداریم توی داستان. ولی اینکه به هر حال میدونیم که انقدر فقیرن که حتی نمیتونن خودشون رو سیر کنن و به فکر این میافتن که به صورت حالا متحد برای دزدی اقدام بکنن. همین نکته رو خواستم اشاره کنم. ببین به نظرم حرفات همه درست بود خب، و کاش اضافه میکردی که اون از دست دادن اون
اون گاوشون هم شاید به همین دلیل اصلا خیلی براشون مهم بوده. هیچی براشون نمونده بوده. اینا نه کشاورزی دارن، نه دامپروری دارن، نه مرغدونی دارن، هیچی ندارن و اینقدر تحت فشارن که وقتی یه دونه گاو از دست میدن مثل این میمونه که تمام زندگی و آرزو و آیندهشون رو از دست دادن. نظر من نکته قابل تأملی میتونه باشه. دارایی های داشتن از دست دادن دیگه، همینایی هم که هست مجبورن دو دیگه دسته نمیتونن بچسبن. بیشتر از این از دست بدن. دیگه بیشتر از این از دست بدن مثل این میمونه که تمام زندگیشون رو از دست دادن. بعد یه چیزی هم که بود این بود که حالا ما تو بحث قبلا، حالا بچه‌ها شما اشاره کردین، ما اصلا هیچ زیر ساختی برای اینکه مثلا اوکی حالا همیشه که آدم‌ها مرفه و دانا که نبودن که بالاخره از یه جای باید شروع کرد. ما اصلا نه ما توی روستا و روستای همسایه حتی ما نه محض رضای خدا مدرسه میبینیم، نه بیمارستان میبینیم، نه جاده میبینیم، نه راه هیچی نمیبینیم. یعنی یه شهر داریم که از اون رفاه و وفور نعمتش هیچی به این روستایی ها نمیرسه که حالا اینو میشه توسعه نامتوازن یا این که مثلا مدرنیته نامتوازن ازش یاد بود که یه عده خیلی دارن نفع میبرن ولی اصلا بقیه جای کشور محروم و عقب افتاده. سالی میگم ما اصلا هیچ زیر ساخت و امکان اقتصادی که اصلا اوکی ما تا الان به چخ رفتیم، از الان به بعد زندگی بهتر داشته باشیم، هیچ آپشنی براشون وجود نداره. خب همونطور که توی لایو هم بچه‌ها خیلی خوب توضیح دادن، ما داریم با یک روستایی روبرو میشیم که از نظر منابع طبیعی یا حداقل توانشون برای دسترسی به منابع طبیعی خیلی محروم هستند. توی مناطقی که معیشت انقدر شکننده است و افراد خیلی آسیب پذیر هستن، با یه تغییر آب و هوایی محصولاتشون به فنا میره و اون سال رو بعد قحطی رو سپری کنن، تو همچین جامعه‌ای خب نمیتونن، یعنی کلا حساس میشن که هر تغییری رو نپذیرن، چون معمولا تغییر براشون بلا و مصیبته، چیزی که تو بخشای قبلی هم بهش پرداختم. میرسیم به بخش تحلیل روانکاوی عزاداران بیل. بریم ببینیم که توی اون لایو ما چی گفتیم. کتاب کاملا داره به ما نشون میده که منشأ ترس دقیقاً خرافات این مردمه. یعنی دو تا عنصره که به نظرم توی این روستا با زندگیشون عجین شده. یکی حالا مرگه که فضاش کلا وجود داره و اصلا دیگه انگار ترسی از مرگ وجود نداره، اصلا انگار خیلی عادی دارن زندگی میکنن که به مرگ برسن. و دیگری همین بحث خرافاته که به ما نشون میده که انقدر شاید اتفاقاتی که داره براشون میفته اتفاقات مهلکی نباشه، اما خواهش میکنم خیلی خوب بود میآوردیش. اما بحثی که هست اینه که خرافات انقدر توی ذهنشون بزرگه، اتفاقاتی که برای خودشون ساختن که باعث میشه که ترس افزایش پیدا کنه. تو 2-3 تا داستان حالا یه ذره جلوتر اگر راجع به داستان‌ها صحبت بکنیم داریم، مثلا اون صندوقی که پیدا میکنن که حالا اصلا مال آمریکایی‌ها بود و بعدم اومدن بردنش و اون اتفاقاتی که براشون افتاد و نسبت به همین صندوقی که خودشون پیدا کرده بودن حتی یه ترس پیدا کرده بودن که این شیء مقدسیه و نباید مثلا خیلی اتفاقا براش بیفته. به نظرم میدونی نکاتی که توی این داستان داشت منشأ جالبی داشت، یعنی هر کدوم از اینا اگر بیشتر دقت کنیم که از کجا داره نشأت میگیره خیلی چیزا رو به ما نشون میده. توی قسمت گاو مشی هستن، تو اون قسمت وقتی که میبینیم که گاوش رو از دست میده کلا از این رو به اون رو میشه، این تحت فشار بودنش به نظر من خیلی نکته مهمیه. شاید حتی بشه یه سری تحلیل‌های روانکاوانه، تحلیل‌های فرویدی هم روش انجام داد. یکی از نقاط مثبت و پررنگ داستان بود به نظرم. و اینکه خب همه شخصیت‌هامون این برخوردهای یه جورایی منفعلانه رو داشتن، آدم‌هامون همه ناامید بودن، ولی اینی که الان گفتم به نظر خودم خیلی بولد بود. همه آدم هاست دیگه. ببین همه آدم ها وقتی توی شرایط ناامید کننده، شرایط سخت زندگی قرار میگیرن، فشار وقتی روشون زیاد باشه خیلی وقتا میان کنترل خودشون از دست میدن. اما این که هر کسی توی اون شرایط چه رفتاری از خودش بروز میده
خیلی بستگی به اون محیط و اون جامعه داره. خب وقتی این جامعه سرشار از سیاهی و ناامیدی و استیصاله، پس دیگه بنده خدا چجوری میخواد خودشو آروم کنه؟ بالاخره ساعدی روانپزشک بوده قبل از اینکه یک داستان نویس باشه، قبل از اینکه حالا یک فعال سیاسی باشه، ایشون روانپزشک بوده. یعنی با کیس هایی که خیلی روان رنجور بودن، مشکلات بسیار زیادی داشتن، هم با این کیس ها خیلی در تماس بوده، هم تو مناطق محروم یه مدت برای سربازی و زندگیش داشته، اونجا با اینجور بیماران مراوده میکرده. یعنی یه جورایی فهمیده بوده که چه چیزایی توی نهاد و ته زمین ناخودآگاه آدما هست برای ترس، مشخصا مردم ایران، و دقیقا همونا رو اومده کرده سوژه داستان نویسی. اینش خیلی برای من جالب بود. برای من خیلی جالب بود این بود که اصلا مردم انگار منتظر بودن که بلا سرشون نازل بشه. انقدر تو این شرایط سخت بودن، اصلا براشون عادی شده بود. انگار یه روز اگر یه اتفاقی براشون نمیافتاد یه چیزی گم کرده بودن. در این حد منتظر اتفاقات ناخوشایند بودن، در این حد مضطرب بودن. صحبت می‌کنیم. من حالا روانشناس نیستم، هیچ اطلاعاتی هم ندارم، اما برداشت خودم همونجور که قبلا هم اشاره کردم بحث هویت جمعیه. ما عزاداری رو اصلا توی این روستا به صورت جمعی داریم لمسش میکنیم و انگار عنصریه در هویت جمعی اینها که شکل گرفته و نقش بسته و اصلا قابل انکار و قابل خدشه هم نیست، انقدر دقیق توشون نقش بسته. یکی این موضوع رو میخواستم بگم راجع به پیشنهاد دادن به بقیه هم، نه به نظر من اوکیه همه بخوننش، خیلی دور نیستیم از فضایی که داریم توش زندگی میکنیم. البته آره. پس کلا از نظر روانکاوی بخوایم به این داستانا نگاه کنیم، ما از اول تا آخرش یه عالمه حس اضطراب و ناامیدی جمعی رو میتونیم متوجه بشیم. شخصیت ها انقدر بلا به سرشون اومده که هر تغییری که رخ میده انتظار دارن که الان به یه فاجعه‌ای ختم بشه، به خاطر حالا اون تراماهای حل نشده روحم تلمبار شده که یه شرایط روانی بسیار پیچیده و بدی رو برای افراد هم به صورت فردی و هم به صورت جمعی به وجود میاره. توی روانکاوی به همچین چیزی میگن مفهوم اضطراب بنیادی. توی جوامع تحت فشار و سرکوب معمولاً بیشتر دیده میشه. اصلاً هم اشاره به جای خاصی ندارم. حالا این مسخی که در این داستان رخ میده، این گاو شدنی که طرف داره رخ میده، دقیقا اونطور که خب مینا خودت هم گفته بودی دیگه، این گاو تمام زندگی یارو بود، پیوندش به انقدر وابستگیش به اون ابزار معیشت شدید بوده که عملا هویت اون ابزار، هویت اون حیوان، هویت اون چیزی بوده که معیشتش رو تعیین میکرده. توی جامعه شناسی و بحثای حالا علوم اجتماعی اینا ما یه لفظی داریم بهش میگن از خود بیگانگی، که البته خب معانی مختلف میتونه داشته باشه، ولی خب این یک نوع از بیگانگیه، این که تو خودت رو، اون مال و منالت، خودت رو، اون شغلت، خودت رو، اون چیزی که داری، حالا اینجا فقط یه گاوه، برای تو جامعه ممکنه که برای یه نفر شغلش باشه، برای یه نفر مثلا ارث پدرش و وابستگی خانوادگیش باشه. تو انقدر خودتو، هویتتو اون میدونی که اگه اونو ازت بگیرن انگار دیگه هیچی نیستی، اصلا با خودت بیگانه ای. حرف جالبی زد سایه راجع به از خود بیگانگی صحبت کرد، من بهش فکر نکرده بودم، اما دقیقاً اگر بخوایم با مسک کافکا هم مقایسش بکنیم دقیقاً همین اتفاق اونجا هم افتاد. یه چیز دیگه میخوام بگم، یعنی یه چیز دیگه به ذهنم رسید، این که توی جوامع کوچیک مثل روستاها هویت جمعی شکل میگیره دیگه. یعنی من اگر بخوام خودم رو بشناسم تعریف خارجی داره بیشتر، هویت شخصی و فردی من اونقدر معنادار نیست. و اینجا خیلی جالبه، ما در مورد گاو مشتی هستن دقیقا اینو میبینیم که وقتی گاوش رو از دست میده به نحوی انگار هویت خودش رو از دست داده. سایه به نظرم خیلی جالب اشاره کرد و تو جوامع سنتی ما دقیقا موضوع رو داریم و چقدر خوب، واقعا سخته. گفتم معروف‌ترین مورد مسخ رو توی داستان گاو میتونیم ببینیم، داستانی که توسط داریوش مهرجویی به یک فیلم تبدیل شده.
البته یه تفاوتی داره. فیلمی که آقای مهرجویی ساخته دیگه رئالیسم جادویی نیست، هرچند تا جایی که میتونسته سعی کرده که به ساعدی وفادار باشه ها، ولی یه تغییر کوچیک داده و همین تغییر کوچیک باعث شده که به جای اینکه رئالیسم جادویی باشه بسیار رئالیستی باشه و با وجود امکانات کمی که داشتن، با وجودی که اون زمان مدرسه هنر و مدرسه سینمایی وجود نداشته، اصلا فیلم سیاه‌سفیده، ولی میتونم بگم که هم از نظر فیلمنامه و هم از نظر کارگردانی و ساخت و حتی اون شخصی که داره گاو رو بازی میکنه یکی از شاهکارهای سینمای فارسیه، غیر از اینکه خود کتاب یکی از شاهکارهای ادبیات فارسیه. گفتم موسرخه هم مثل داستان گاو در مورد مشخصا مسخ شدگیه. طرف عملا هوش و حواسش رو از دست میده، به یک موش فاضلابی، به یک حیوانی که سیرایی نداره، به همچین جانوری تبدیل میشه. این که میبینیم نویسنده مدام این مسخ شدن رو داره نشون میده و دوبار عملا در حادترین شکل خودش داره اینو نشون میده. چه منظوری داره؟ واقعا فاز نویسنده چیه که همچین کاری کرده؟ الان میخوام براتون اینو باز کنم. این بعد از ماجرا، این بعد از نوشتار به مفهوم از خود بیگانگی اشاره داره. یعنی شرایط سخت زندگی باعث شده که شخصیت‌ها از هویت انسانی خودشون بیگانه بشن. در واقع نماد چنین وضعیتیه. گفتم مسخ شدن فقط مال این دوتا شخصیت نیست، ولی بدترین حالتش رو ما اینجا داریم میبینیم. تمامی اهالی روستا در حال دگردیسی هن، از فرم انسانی دارن خارج میشن، دارن باد میکنن و نمیدونیم این بیماری چیه. این در واقع نمادینه. حالا توی فضای جادویی داره نشون میده، ولی در واقع نمادینه که نشون بده که چقدر تاریکی و زوال در زندگی این منطقه انقدر شدیده که داره افراد رو به سمت یک نابودی تدریجی میرسونه. گفتم ما اصلا اثری از حیات و نمیدونم فرزندآوری و شور و نشاط هیچی در این روستا نمیبینیم، هیچ دلخوشی نمیبینیم. وقتی که یک جامعه اینقدر فلک زده است در واقع داره رو به نابودی میره. تنها کسی که در برابر مسخ شدن مقاومه توی این روستا شخصیتی هست به اسم اسلام. گفتم جز معدود کساییه، یا میتونم بگم تنها کسیه که توی این روستا عقل تو سرش هست. کمک میکنه، تغییر به وجود میاره، نیاز افراد رو تأمین میکنه. حتی خیلی وقتا کت خدا میگه که اسلام چی میگه؟ من حرف اون رو قبول دارم، من به حرف اون میخوام گوش بدم. یعنی انقدر آدمیه که مورد اعتماد همه بود ولی دیگه نیست. سعی میکنه که در برابر این زوال و ناامیدی و ناعقلانیتی مقاومت کنه، ولی در نهایت در اون جریان، چون دیگه این فردی نیست که یک جریانی توی اون جامعه هست که کل اون جامعه داره میگنده، ولی بعضی وقتا دیگه واقعا این قضیه از کنترلت خارج میشه دیگه. ببین شما یه سیب زمینی گندیده رو بذار بقیه کنار چند تا سیب زمینی کال، بعد از 1-2 روز میبینی که اون کالها رسیده، بعد میبینی که الان چند تا سیب زمینی گندیده داری و اگر نری به دادش نرسی میبینی تمام اون سیب زمینی ها بالاخره در نهایت گندیده شده. خب توی جامعه هم این زوال یه جورایی اپیدمیه. وقتی که یک جریان گندیدگی، یک جریان زوال توی یک روستا وجود داره، این یه نفر هزاری هم دست و پا بزنه نمیتونه مقاومت کنه در برابر این سیل از حماقت آدمو و بالاخره حتی اینم کوتاه میاد یه جای کار، به یک تنهایی هولناکی بنده خدا فرو میره. یه نمایشنامه ای هست که من این نمایشنامه رو نخوندم ولی جزء سرچ ها متوجه شدم که همچین نمایشنامه ای هست. ظاهرا توی اون نمایشنامه افراد اون شهر، روستا، حالا یا هر چیزی تبدیل میشن به کرگدن و فقط یه نفر اونجا هست که به کرگدن تبدیل نمیشه. حالا میگم من نمایشنامه رو نخوندم ولی یه سری نقدهایی که توی فضای مجازی من در مورد این کتاب خوندم خیلی مقایسه کرده بودم با این نمایشنامه. میگم بیا بریم سر وقت داستان‌ها. داستان اول من یه کوچولوی خلاصه‌ای میگم برای دوستان. یه ننه رمضانی ما داریم که با یه پسر 12 سالش به نام رمضان. ننه رمضان مریضه و میخوام برسوننش بیمارستان و داره میمیره و خیلی حالش بده و بچه‌ش هم خیلی بی‌تابی میکنه
نگرانشه و میبرنش بیمارستان و متوجه میشن که دیگه فوت میکنه و نمیخوان به بچه بگن. اول به پسرش نمیگن، پسرش میگه نه من میخوام برم بیمارستان، میگن نه پیش یه دربونه یه بیمارستانی که حالا مادر رو منتقل کردن به جای دیگه میمونه، یه هفته هم اونجا میمونه و پدر برمیگرده به روستا. ما کات روستا رو میبینیم که داره چه اتفاقی میفته. میبینیم که دارن برنامه‌ریزی میکنن که رمضان برگشت میخوایم زنش بدیم و دختر مشتی بابا رو میخوایم براش بگیریم. دختر مشتی بابا هم دیگه الان چشم انتظار پسر رمضانه و قراره که بیاد و با هم ازدواج بکنه. و در نهایت چه اتفاقی میفته؟ یه هفته تموم میشه و آخر داستان ما میبینیم که ننه رمضان مرده. رمضان مادرش رو میبینه و بهش میگه که بیا با هم بریم و دستش رو میگیره، میگه کجا میخوایم بریم؟ قراره بریم روستا. میگه نه قراره بریم بنفشه‌زار. تمام، داستان اینجا تمام میشه. یه ذره من بخوام راجعش صحبت بکنم، به نظرم ننه رمضان یک نماد یک انسان زرج کشیده است. اولا اینکه ما توی این داستان‌ها زنان رو خیلی جالب می‌بینیم. اولا اینکه زنان اکثرا نماد خرافه هستن، یعنی اگر زنان نباشن ما گاهی یه ذره از این خرافات رو می‌بینیم که کم شده، ولی زنان، ما ننه فاطمه و اون یکی چی بود؟ 2 تا ننه داشتیم، اسمش یادتونه؟ حالا بی نهایت داشتیم. آره و بسیار خرافاتی بودن و خیلی جالب بود که بسیار زنان مقتدری بودن. یعنی اگه یه تصمیم گرفتن یه کاری انجام بدن، صبح علمو برمی داشتن میرفتن کارشون رو انجام میدادن، ولی خب دیدگاهشون این بود که تو این مسیر باید حرکت بکنن. و این زن هم اینجا برای ما نماد یک زن زرج کشیده است که حتی نبودش با بودنش هیچ فرقی واسه هیچ کس نداره و آدم ها کلا مرگ براشون عادیه و هنوز طرف نمرده دارن برای بعدش تصمیم گیری میکنن که خب چیکار کنیم چیکار نکنیم، اینم که قراره بمیره و خیلی هم بود و نبودش فرقی برای ما نداره، که بی صدا میمیره، از یادها میره به سرعت و اصلا دیده نمیشه. رمضانم به نظرم نماد حسرت و باشه، اما نتونست که این کار بکنه و خب از بین رفت. به نظرم داستان اول داره به ما آروم آروم نشون میده که خب داستان‌هایی که قرار بخونی همش راجع به مرگه، یعنی داره آمادت میکنه واسه این قضیه و در این جهانی که ساعدی ساخته به نام عزاداران بیل هیچ چیزی غیر از مرگ وجود نداره و انگار انسان‌ها دارن زندگی میکنن برای اینکه بمیرن، نه دستاوردی قرار داشته باشن نه هیچ چیز دیگه. تو اگر داری زندگی میکنی فقط قراره که در آینده بدونی که قراره بمیری، همین. و این نفرینیه که همه ی روستا رو در بر گرفته. من تمام. اصلا حتی زندگی کردن هم نمیبینیم، اینا فقط زندن. حتی زندگی کردن زندگی میکنن. دقیقا موقع زندن یه نفسی میاد و میره، همین. در همین حد. بعد ما مثلا تو همین داستان اول، حالا اون بحث خرافه خب خیلی بحث مهمیه، چون معمولا توی جوامع مختلف زنها بیشتر مستعد به این هستن که درگیر خرافه بشن یا خیلی مذهبی باشن. معمولا هم دلیلش رو بیشتر در این میبینن که چون دستشون به امکانات بیشتر محدوده، معمولا مثلا از شدت استیصاله که ما میبینیم بیشتر تمایلات مذهبی و خرافاتی دیده میشه. برای این جامعه خب عجیب نیست، یعنی این جامعه ما هر جا اوج استیصال میره بالا، اوج عقاید مذهبی خرافیشون هم میزنه بالا، هم داریم باهاش میبینیم یه ارتباط منطقی بینش وجود داره. ولی اقتدار اینا برای من جالب بود، یعنی اینها یک زن پستون نشینه دیگه به هیچ جا دسترسی نداشته باشن نبودن. اینا بریم فردا علم بپاک، فردا روزه است، فردا کسی نمیره سر کار و اینا تکلیف تعیین میکنن و اینش برای من جالب بود. یعنی اونقدرم زن مظلوم بی صدای فلان نبودن که خرافاتی باشن. اینش خیلی برای من جالب بود. حرفی اصلا قلدر بودن. خیلی هم قلدر بودن. حتی اون حالا هم بذار تو همین داستان بمونیم. من اون سکانس بیمارستانم برای من خیلی عجیب بود. تو فکر کن داری میمیری، کلی بگردی یه گاری پیدا شه، این همه بکوبی بری به ده کناری،
که یه درمونگاهی داره که کلا یه دکتر داره رفته خوابه، حالا بیا بیدارش کن، بیا سر مریض، تخت براش نیست، منو چیکار کنم، مرده‌شور نداریم اینجا، هیچی نیست توی این منطقه، هیچ زیرساخت زندگی نیست محض رضای خدا. اصلا بیمارستان نماد شفا نیست، بیمارستان نماد مرگه. اصلا هر کسی داره میره اونجا مرده برمیگرده، داره میره در واقع میبینه. بر نمیگرده دیگه. آره دقیقا نکته خوبی گفتی، خود بیمارستان هم دقیقا توی این روستا حل شده. خب ما توی این داستان دوم داریم میفهمیم که یه بیماری توی این روستا داره شایع میشه که جلوتر هم تو داستانهای بعدی هم بهش اشاره میشه که مردم مریضن. اول این داستان چجوری شروع میشه؟ آقا یعنی روحانی این روستا میمیره و نکته جالبش چیه؟ یه روحانی میمیره که اسمش آقاه. اسلام، یه شخصیتی داریم به نام اسلام زیلوشو میندازه روی آقا. این خیلی نکته جالبیه و این تکرار میشه. هر کسی که میمیره، اگر به نظر کتاب، به نظرم اینطوری اومد حداقل، آدم خوبی بوده، اسلامه که زیلو میندازه روش. و ما پسر آقا رو میبینیم که حتی توی تشییع جنازه پدر شرکت نمیکنه. چرا؟ پسر آقا داره با خانواده خالش زندگی میکنه، عاشق دختر خالش شده که دختر خالش هم مریضه و زانوش چک کرده و اونم بیمارستانه و انگار درگیر ناامیدی شده و حالا شاید بتونیم بگیم بی‌تفاوتی اجتماعی که حتی پدر هم شرکت نمیکنه و خاله میگه که دیشب خواب دیده که دختر خالش مرده و میخواد بره به دختر خالش سر بزنه. و همین شرکت نکردن پسر آقا در تشییع جنازه پدر شروع بدگمانی ها و بدگویی های مردم روستا. چیزی که دیگه میتونم اشاره کنم توی این داستان، اگر فکر کنم دیگه چیزی یادم نرفته باشه، کلش همین بود دیگه. توی همه مراسم ها هم اسلام مداحی میکنه و یه زنی هم ما توی این داستان داریم به نام گدا خانوم. گدا خانوم خودش مریضه ولی داره برای بقیه نسخه درمان میپیچه. این هم خیلی جالبی که اسمش هم خب یه ذره جالب بود برای من. و حالا جالب اینجاست که مثلا آقا سید میاد برای تشییع جنازه آقا نماز میخونه، فرداش خود سید که خونه آقا بوده میمیره. این تقالی هم جالبه که داره مرگ این افراد رو نشون میده و اینجا نقطه عطفیه برای داستان. وقتی که آقا میمیره تازه بدبختی های این جامعه شروع میشه دیگه، انگار این نفرین از روی این روستا برداشته نمیشه اصلا و انگار بعد از مرگ آقا فساد و بیماری و همه نوع بدبختی دیگه شیوع پیدا میکنه تو کل روستا. آقا این گدا خانومو که گفتی اسمش جالب بود، اصلا من یعنی یه جور کاراکتره بود که نمیفهمیدم فلسفه اسمش از کجاست، چون گدا خانوم بود منطقا، بعد بدبخت‌ترین آدم اون شهر اون روستا می بود، ولی خب خونه بزرگی داشت و تو راهرو با زیر پله و تو حیاط این خونه مریض خوابونده بودن، یه جورایی خونه شده بود یه بیمارستان خودگردان تقریبا. و این گدا خانوم چجوری خونه نمیخونه یه ذره با عقل منطق. گدا خانوم نبود که خانم دکتر بود. گدا خانوم به نظرم کسی بود که شروع کننده گدایی در این روستا بود. انگار این سیستم گدایی همگانی رو این آدم راه اندازی کرده بود. یه جایی هم تو داستان وقتی که میخوان برن گدایی، حالا خیلی جاها این اشاره مستقیم نمیشه، یعنی از تو کل فحوای داستان باید بفهمی اینا کارشون گداییه، خیلی مستقیم به تو نمیگه سایدی. ولی یه جایی توی داستان این داره برنامه ریزی میکنه که فردا کجا برن، کیا برن برای گدایی. و من از اونجا برداشتم این بود که خب این در واقع ببین وقتی که گدایی میکنه داره یه تزریق مالی میکنه به جامعه، یعنی در واقع شفا دهنده جامعه میتونی آدم رو ببینی. این تناقض خیلی جذابه. جالب بود واقعا همه کاراکتر گدا خانوم کلا برای من خیلی جالب بود. بعد اون جنبه اصلا کلا حالا اون اپیدمی که همه دارن ازش میمیرن یه طرف داستان، بعد
این جلوتر معنی داره. من از همین داستان دوم توجه شما رو به علائم این بیماری کشنده که هم دارن ازش میمیرن جلب میکنم. این آخوندی که میارن سر مراسم از این ده میارنش اینجا نماز بخونه برای میت، اینا روستایی ها میبیننش میگن این چرا همچین شده، شکل و شمایلش اینقدر باد کرده. یه بیماری هست که از علائمش اینه که انگار طرف از شکل و شمایل انسانی خارج میشه، باد میکنه، گنده میشه. ما اینا تو بقیه ادامه داستان ها اینا داریمش و به این نکته حتما باید برگردیم. این یه علائمه. حالا نه اینکه دنبال یه بیماری مثلا تیفوسه یا نمیدونم هسته است، نه، دنبال بیماری منطقی نباشین. این یه بیماریه که بعداً حالا بیشه روش صحبت کرد که این علائم چی بوده. قاعدتا وقتی کل داستان منطقی نبوده مسلما توی بیماری هم ما اینو داریم دیگه. وقتی که شما اونجا منطقا اینو داریم باید منتظرش باشین در واقع. حالا بچه بیایم سر وقت داستان سوم ببینیم اون سانسور چی بود. من درست فهمیدم یا اشتباه فهمیدم؟ حدیث جان یه من تعریف میکنم. من یه کلیتی میگم، تو بگو این ورژن سانسور شده است یا ورژن سانسور نشده. آقا من اینطور متوجه شدم که داستان سوم یه گردبادی داره میاد، یه گردباد طوفان چیه داره میاد، حالا یه سری رختکنه با یه دستمال چرک هم برداشته آورده حالا از یه جایی مثلا این من پخش و پلا کرده. اینا اومدن دیگه اینو گرفتن، وای ما دیگه قرار مصیبت ببینیم، ما قرار خاک بر سر بشیم، گناهامون رو بیایم آمرزیده بشیم از اینجور حرفا که اینا وضعشون خراب بوده. یعنی ما تو این داستان سوم علائم قحطی رو داریم میبینیم رسما که دیگه غذایی برای خوردن نیست. مردم محله میان تقسیم میشن، یه عده میگن ما میریم اینور ببینیم مثلا روستای این طرفی ببینیم غذا گیرمون میاد یا نه. مردم میگن ما میریم، یه عده میگن ما میریم روستای این طرفی مثلا گدایی کنیم، دنبال غذای چیزی بگردیم. که اون ننه فاطمه با خانم که نمیدونم کی بود میان میگن که آقا نه چی و فردا میریم، اصلا این حرفا رو نداریم. من دارم میگم فردا علم گردونی داریم اینجا، باید بیایم دعا و نوحه و گریه. امروز هم امشب هم میخوام همه جا آب تربت بپاشیم. اما حالا قصه سوم بود دیگه، درست میگم یا قاطی که نکردم که اینا میان آب تربت بپاشن همه جا که حالا تو اون تاریکی هم چشم چهارشون نمیدیده، حالا آتیش نداشتن، برق نداشتن، تو اون تاریکی یکی جابجا میشده، اون سیاهی جابجا شونده هم که اینا میدیدن میترسیدن که وا این جنه، تو جنی، روحی، چی هستی؟ وا من الان آب تربت بپاشم که مثلا اگه جن هستی دست سر کچلمون بردار. بعد دوتا مشتی یعنی اسمشون قاطی میکنم من این دوتا رو، این دوتا شب هستی میگم و بریم دوزی. حسنی و مشرعی. آره خلاص آقا این دوتا بزرگوار میرن دوزی، میرن اصلا اون راهزنا هم دوزی، یعنی طرف دیگه آقا من گاو داشتم، کلی گوسفند داشتم، اینا ازم دزدیدن، حالا چششون فلان، ما بریم از این چیز بلند کنیم. میرن و دستشون به جای بند نمیکشه و میان میگن خب لااقل یه مرغ برداریم ببریم با خودمون. اینا ظاهرا غنیمتاشون رو ته یه چاهی قایم میکنن، تو اون چاه فقط یه مرغ تازه ذبح شده بوده. اینجاشه که من نفهمیدم چه اتفاقی افتاد. آقا اینا رفتن و اگه درست فهمیده باشم، ایشالله که درست فهمیدم، اینا میرن مرغ اشکنه درست میکنن، دور همی هم میخورن. بعد داره میگه آقا من دیگه برم، میگه نه آقا شب دیر وقت اینجا بمون، میگه نه آقا صابخونه‌ام انگار خیلی راضی نیست من بمونم، بمون تعارف نکن بخور. اشکنه ها رو جمعی با هم میخورن، حالا یه غذای گیرشون اومد این رفت بخوابه. بعد انگار نمیدونم انگار این آقاه میره زیر پتوی اون یکی آقاه میخزه بخوابه. چه اتفاقی افتاد؟ وات فاک. یکی از این مشتی ها از بیرون خونه اینا رو میبینه که من آخر نفهمیدم تو از بیرون تو خونه اینا چی خب واقعا مثل این که خیلی بد سانسور شده. ببین نسخه اولیه که من خوندم به این شکل بود. اصلا کی به حسنی یه تیکه رو حالا نگفتی. اون شب میبینن که حسنی یه مرغ دستش اومده خونه، ننه فاطمه میبیندش، اول میترسدش، اول میگه این سیاهی کیه و بعد میبینن که حسنی، و میگن حسنی رفته دزدی پیش پروسی ها، پس فردا با مشتی ریحان بره. اون میگه که خب میگه که دیر وقت برمیگردی، میتونی بری خونه فلانی بخوابی، خونه جبار بخوابی. میگه جبار قبول نمیکنه، میگه که نه برو خونه جبار بخواب، حله.
اینجا هم حالا من دقیق یادم نمیاد، ولی نمیدونم که حالا خانم جباره یا خواهر جباره، اینو واقعا درست یادم نمیاد، که اینجا یک حالا اتفاقاتی میفته، جبار از خواب بیدار میشه، میبینه که اینها پیش همه در واقع میاد در رو روشون قفل میکنه، میره بیرون از خونه و شروع میکنه به داد زدن که آره این آبرو حیثیت ما رو برده و یه رسوایی به پا میشه. این اتفاقو من اصلا توی این داستانی که این دفعه خوندم ندیدم، اصلا نفهمیدم چی شد، ولی قشنگ این قسمت یادم بود و برام جالب بود که بعد از انقلاب چجوری این چاپ میشده. خب و خلاصه حالا این قسمتی بود که طرف مونده دیگه شه و چی کجاش رسواییه، مگر اینکه یه چیزی اینجا هست. میگم این گیرادا رو من بعضی وقتا به موقع آلارمش فعال میشه. آره خیلی بد حذف کرده بود و من متوجه شدم که الان داره با سانسور چاپ میشه. من خوندم توش داشت، ولی نسخه که من خوندم داشت. آقا چی بود قشنگ؟ آقا اشتباه دیده بود، خبری بود، چی بود؟ مینا اسطوره کتاب‌های ممنوع. چرا توش گفته بود اینا رو؟ ببین من یادم که جزئیاتی نداشته، یعنی خودم من بعد این داستان اینطوری بودم که خب اصلا اتفاقی افتاده یا نه. کلا چون داستان‌ها رو خیلی مبهم توضیح میده، خیلی چیزا رو برامون باز میذاره که خودمون تصمیم گیری کنیم. ببین و این قسمت هم به نظر من من خودم اینجوری هم که وقتی یه جایی به نظرم مشکوک میرسه میرم نسخه الکترونیکش رو میخونم، نسخه چاپیش رو اگه داشته باشم میخونم، نداشته باشم پی دی افش رو پیدا میکنم میخونم، بعد صوتیش هم ور میدارم، بعد این قسمت ها رو سعی میکنم کنار هم بچپونمشون. به خاطر همین میگم من توی یکی از نسخه ها دیدم اینو که خواهر جبار بوده، بعد جبار خواهرش بوده اتفاقا گفته که بیا خونه ما، خود خواهره گفته که بیا خونه ما، داداش من خوابش سنگینه. بعد میاد جبار میخوابه ولی یهو از خواب بیدار میشه، میبینه اینا خوابشون برده، که بعد بیدار میشه بلند میشه میره در خونه رو میبنده و داد میزنه که آبروریزی شده و فلان و اینا، بعد اینا میان از در پشتی فرار میکنن. تناقض جالبیه. و اصلا فرض کن خبری هم بوده، خب احمق تو تازه داری آبروی حیثیت رو میبری، خب یه دقیقه اون دهنو ببند. مثلا به سبک اسلام من نمیدونم، من خبر ندارم، من نمیدونم کی رفته دزدی، بیا در موردش حرف نزنی، یعنی حتی نمیاد در این کار وارد بشی، تو خودت برابر خودت رو میبری اسکول. یا خدا کلا با این کتاب خیلی میشه خیلی میشه خیلی آره. سوژه من یه ذره نماداش بگم، من نمادای این داستان بگم. ببین حسنی و ما داریم، همونی که رفت خونه جبار خوابید. حسنی نه کار داره نه آر داره، این همه افراد روستا. یه کسیه که بیکار و بیاره و خیلی فرصت طلبه، یعنی تو این شرایطی که قرار گرفت زد به هدف خاصی واسه زندگیش نداره کلا. و جالب اینجاست که نقشه دزدی رو خودش مطرح میکنه اما سر عملم که میشه جا میزنه، یعنی به نظر میرسه که اصلا خیلی هم ترسوه. ما ترس رو توی خیلی از افراد میبینیم، همونجور که قبلا هم سایه اشاره کرد، یک واقعا عنصر مهم توی این داستان ها همین بود. و مشتی ریحان هم به نظر میرسه که آدم خوبیه اما گرفتار فقر شده، یعنی در برابر فقر دیگه راهی جز دزدی براش نیست و در نهایت راه حالا نادرست و غیرقانونی رو انتخاب میکنه و آخرش هم که میرن شهر دیگه، آخرم که میرن شهر رو. و یه نکته دیگه هم بگم، چیزی که به نظرم رسید اینی که دارن در فقر زندگی میکنن، در گرفتاری زندگی میکنن و راه حلی که دارن چیه؟ دزدی. پس دزدی راهیه برای رسیدن به رفاه. یعنی یک تناقضی باز ما میبینیم که انگار دزدیه قراره که این سیکل بدبختی و فقر رو از بین ببره اما خودش راه درستی نیست و جایگزینی هم برای این افراد وجود نداره و از اونجایی هم که هیچ وقت برای تغییری اصلا فعالیتی انجام نمیدن، بنابراین بهترین راهی که میتونن انتخاب بکنن دزدی.
نمیتونن. ببین اینقدر اینا تو اون فضای خودشون غرق شدن، 1% با خودشون فکر نمیکنن که اگر با دزدی کسی به مال و منالی میرسید، الان این پروسی ها الان دیگه پولدارشون بودن، وضعشون باید قاعدتا توپ بود. ولی به هر حال اونها هم دزد بودن دیگه، دزد داره به دزد میزنه. مثلا یه وضعیتی بود. بریم به داستان طلایی کتاب نزدیک بشیم، داستان شماره 4، داستانی که فیلم سینمایی گاو رو از اون ساختن. بریم در مورد گاو، مسخ و اون از وضعیت حرف بزنیم، چون خواستن خود گاو خیلی حرف برای گفتن داره. یکی بگه تا من همش بالا منبر نباشم. اگه بخوای من توضیح بدم، اگه مینا نمیگه. خب ما اول داستان با گریه های زن مشتی حسن داستان رو میبینیم. شروع میشه تا چند صفحه داره گریه میکنه و نمیتونه حرف بزنه بگه چه اتفاقی داره میفته، تا اینکه بالاخره حرف میزنه و میگه که گاو مشتی حسن دیشب مرده. مشتی حسن کجا؟ خودش رفته ده بالا، داره یه دهی یعنی کارگری و نیستش الان و نمیدونن که چجوری باید بهش خبر بدن. همه میدونن که مشتی حسن یه گاو از این دار دنیا داره و خیلی بهش دل بسته است. وقتی که میاد اول بهش میگن که گم شده گاوت، اصلا انکار میکنه و نمیپذیره و خیلی جالبه این که اصلا نمیپذیره. یعنی اون مراحل تا برسه به پذیرش رو اصلا ما توش نمیبینیم. ما هیچ وقت به پذیرش نمیرسیم توی این آدم. و حالا این وسط پروسی ها میان نصف شب میزنن به طویله، مردم متوجه میشن و همه اتفاقا میفته. اما مسئله مهمی که توی این داستان داریم اینه که وقتی که دیگه میخوان بهش بگن که ببین گاوت مرده و دیگه گاو نداری و باید باش کنار بیای، انقدر که بهش فشار میاد و در واقع انگار فروپاشی در ذهنش اتفاق میفته که خودش تبدیل میشه به گاو و صدای گاو در میاره. و اینجا به نظرم ببین اسلام شخصیتش خیلی جاها یه شخصیت فرهیخته است، یه شخصیتی که با عوام روستا متفاوته، اصلا راه حل محور شخصیتش و همیشه داره متفاوت عمل میکنه. اما اینجا این نکته‌ای که نظام اینجا داره به ما نشون میده که اینم یه آدم عادیه. اینجا اشتباه میکنه و اولین کسیه که میره برای مش حسن یونجه و آب میاره و میذاره جلوش و خودش میپذیره این قضیه رو. و اینجا ما اسلام رو به نحو دیگه میبینیم، یعنی یه روی دیگه شخصیت اسلام رو میبینیم. آره. و یه اتفاق ته این داستان میفته که حالا مش حسن میمیره. بریم سراغ داستان 5. من بر خشممو یه جا خالی کنم. داستان 5 یه داستان یعنی خیلی روایت ساده‌ای در واقع داریم. عباس بیلی که از حالا ساکنین همین روستا داره راه میره یه جایی و یه سگی دنبالش راه میفته، برمیگرده هی پخش میکنه، چخچخش میکنه که بره، بعد میبینه که نه، اون خیلی مصرانه داره دنبالش میاد و خیلی مظلوم دوست داره که همراهی کنه. یه جایی برمیگرده میگه که دوست داری با من بیای پس همراهی کن. همراهی میکنه و مال یه ده دیگه هم بوده، میاردش تا ده خودشون. آدما بهش میگن که ببین این مال نمیدونم ابو حمزه، میر حمزه، حالا یه همچین اسمی، مال پروسی هاست و اونجا پروسی ها توی درگیری زدن و این سگ رو زخمی کردن، برای همین دیگه صاحبش نیازی نداره بهش و این دلش میسوزه و یه تعلق خاطر نسبت بهش پیدا میکنه و میگه که من میارمش توی ده و دوست دارم که با من باشه. به ده که میرسه خود عباس داره با خاله‌اش زندگی میکنه. واکنش خاله اینه که یا جای منه یا جای این سگ. این سگ نجسه و حالا همون مواردی که حالا تفکرات خاص خودشونه. مردم و مردهای اون روستا به فکر اینن که این سگ رو از بین ببرن به دلایل مختلف و در نهایت همین کار اتفاق میفته. خاله با اون مش سفر که معمولا اتفاقای بد توسط اون انجام میشه قرار میذارن و سگ رو به نحو بدی از بین میبرن. حالا من اگه
بخوام یه ذره راجعش صحبت بکنم اینه که خب ما داریم حالا به صورت ساده و لایه اصلی داستان داریم میبینیم که سگ رو یک موجود نجس میدونن با توجه به تفکراتشون و میخوان که از بین بره و به نظر میرسه سگه نماد یا فکر کنم مثلا یه آدم مظلوم، فداکار، آروم، صبوره که حتی مورد حمله قرار گرفته، زخمی شده، آسیب دیده، ولی بازم کسی علاقه نداره که بهش کمک بکنه، باهاش همراهی کنه. اتفاقا که میخوان اون قربانی رو هم از بین ببرن، که دقیقا میتونیم بگیم نمادی از خود افراد همون روستاست که دقیقا همه مورد آسیب هستن ولی به نحوی هم به سمت مرگ دارن بودو بودو حرکت میکنن و انگار نمادی از خود جامعه عزاداران بیله. و در آخر هم که میگم کشته میشه و انگار برای حتی این قربانی هم سرنوشتی جز نابودی و مرگ وجود نداره. هیچ رهایی ما توی این داستان ها نمیبینیم متاسفانه. من داشتم داستان پنجم دیگه، درست دارم میگم؟ داستان پنجمه. آره پنجم. چهارم درست. ببین یعنی من اصلا اون تیکه سگه رو که اینا میکشن من اصلا نتونستم، یعنی واقعا نشستم یه رو برای خودم زار زار گریه کردم، یه به چند نفر فوش دادم، بعد دوباره نشستم پای به ادامه کتاب. و خب ببین اصلا تازه این سگه، خب سگ به هر حال یه کمکی برای انسان همیشه بوده و هست، حالا به قول یه عده به درد میخوره. این با سگ اینجوری دارن رفتار میکنن. خب ببین من خودم تو این یه سال که گربه دار شدم، خب حالا به باور یه عده گربه چون تو کار خونه کمکت نمیکنه به درد نمیخوره، اینا هم حرفشون همین بود دیگه. این سگ زخمی شده مثلا، حالا پیر لنگه، حالا هر چیزی، به درد نمیخوره، پس چون به درد نمیخوره بندازش بیرون بره. اصلا انگار تو اون، حالا نه که خیلی همه تو اون روستا موجودات بسیار به درد بخوره مفید جامعه هستن، هر کی مثل خودشون سالم و سر حال و رو پا نباشه یه حال به درد نخوری که بعد بندازن بره. و خب این خیلی هم به خاطر بحث تجربه شخصی، هم به خاطر حالا اون اتفاقات داستان خیلی، یعنی واقعا یکی از نفسگیرترین و یکی از جایی که واقعا آتیش میگرفتم، خیلی به لحاظ عاطفی میتونستم ارتباط برقرار کنم با داستان. خیلی اینش برای من جالب بود. نکته طلاییش اون جمله هست که خاله میگه که این نجسه با این حرفا، میگه آقا با باور خودتون کلا تا چیزی کشته نشه پاک نمیشه، با خون هم بشی پاک میشه. و این خیلی حرف سنگینی، میگه بهترین جملات قصاری که میشه از این کتاب در آورد اون جمله هست. قصه بعدی قصه که یکی میاد پیش اسلام و کت خدا، میگه که من دیر رسیدم امروز به خاطر اینکه توی جاده یه چیزی افتاده بود. میگه چی بود؟ دست و پا داشت، مثلا چشم داشت؟ میگه نه هیچ کدوم اینا رو نداشت. میگه خب چی بود؟ میگه نمیدونم، فقط راهو بسته بود. میگه خب بریم ببینیم چیه. میرم ببینن یه صندوقی، یه سری دکمه داره، یه سری شبکه داره، ولی سر در نمیارن که چیه. اسلام میگه که گوش بده، گوشتو بذار دم این صندوقه، گوششو میذاره، میگه که صدا باد میاد، میگه نه. یکی دیگه میگه صدا آب میاد، میگه نه صدا عزاداری میده، این ذریح مقدسه، این اصلا یه امامزاده است. بعد میاد خب پس امامزاده رو بیاریم و براش یه جای مناسب درست میکنن و یا اتاقه که سقف‌دار درست میکنن و خلاصه میکنن و از فردا میشه یک امامزاده مقدس. یه چند روزی میگذره و یه چند تا آمریکایی پیداشون میشه و توی روستاهای مختلف گشته بودن و پیدا نمیدونن اون چیزی که میخواستن رو پیدا نمیکنن. میان میبینن که توی روستای اینا به صورت امامزاده در اومده. میان میگن این وسیله ما بدیم ما ببریم. و نکته جالب این داستان اینه، اینو بردن تموم شد، مردم برای از دست دادن امامزادهشون عزاداری میکنن مدت‌ها. و به نظرم اون جایی امامزاده همچنان ادامه داره و هست و خیلی برای من جالب بود که خیلی هم خب دور نیست. ما حتی تو خود این فضا هم داریم امامزاده سازی، این چیز عجیب غریبی نیست، ولی خب این که غلام حسین ساعدی اون زمان داشته هم چیزی میدیده خیلی جالبه برام. ببین اصلا کلا خیلی لذت میبرم وقتی نویسنده هایی میبینم که اینقدر کیلومترها مینا زنده برگشت در تب شادانده بخوبیم. نه انگار همچین
آره درست. مینا به جمع اون بچه منو برگشت. داریم؟ بچه من یه کامنتی رو میخونم مال داستان قبل، بعد به داستان این داستان ششم در من هستم. میگردیم. این مال همون داستان سگ است. میگه که یه نکتهش به نظر من اینه که مردم با این همه بدبختی مشکلات اصلی رو ول کردن و چسبیدن به یه چیز بی ربط. اصلا کلا همینطوره. خب یعنی همیشه همینطوره. یعنی همین الان از اخبار مملکت خودمون دیگه، حالا متاسفانه خیلی موردی نمیتونم علنی نام ببرم، از مهاجر ستیزی بگیر تا هر پدیده دیگه. آقا یه جا دیگه دارن تو پاچت میکنه، میدونی یه اتفاق دیگه داره میفته، بعد همه اونا رو ول کردن یه چرت و پرت دیگه رو مثلا حالا تو توییتر، تو اخبار، تو کامنت ها سر اون دعواه. جالبه نویسنده ای هم که داریم الان در موردش حرف میزنیم سرش دعواه. من خیلی خوشحالم که کسایی که تو این جمع نشستیم داریم در مورد کتاب حرف میزنیم مثل انسان‌های فاخر و اهل فرهنگ و ادب هستیم. خیلی خوشحالم از این همچین جمع خوبی داریم واقعا. و این خیلی برای من واقعا نماد جالبی بود داستان امامزاده. حالا آخر نفهمیدم این کامیون بود، قطعه ماشین بود، دقیقا چی بود که اینو تبدیلش کردن به امامزاده. ولی جالبه خودتون یه چیزی رو ساختین، بوتش کردین، پرستیدینش و خودتون از اینکه از دستش دادین تحصیل نکنه بلای سرمون بیاد و دوباره نشستین تو سر خودتون میزنین. اصلا کل پروسه قداست سازی رو و مذهب و باور و خرافه رو کلا این آدم داره با این داستان رو یه بازیگر، یه سیاستمدار، یه کاراکتری که حالا به هر حال معروفه، ملت میان ازش بت میسازن، بعد به هر دلیل این آدم اونجوری که این میخواستن رفتار نمیکنه. حالا یا کار اشتباهی کرده یا کار اشتباهی نکرده. تو غلط کردی که مثلا تصورات ما رو نابود کردی و وای ما حالا بابا میخواستین منو بتم نکنین به من چه؟ یعنی قشنگ در اینقدر که درگیر چرت و پرت و حواشیان، درگیر اصل مطلب، اصل مشکلاتشون نیستن. و اینم باز میشه، یعنی حتی میشه غیر خرافی، غیر مذهبی از این داستان داشت. دقیقاً. حدیث جان. فکر میکنم خیلی قطع و وصلی داریم، یعنی مرسی که حضور دارن دوستان. خب قصه هفتم برم چون قسمت آخر حرفاتو نداشتم اصلا. آره همین هفتم. چرا حیف. آره. قسمت هفتم قسمت مورد علاقته، موسرخه. ما یه چیز داریم، شخصیت داریم که تو داستانهای قبلی هم دیدیمش تقریبا. موسرخه جاییه که مثلا دارن صحبت میکنن آدما با هم، میره مثلا یه گوشه از دور میخنده یا مثلا تو بحث شرکت میکنه. یک شخصیت کاملا عادی و نرمال ما دیدیم تا الان ازش، اما اینجا همه چی تغییر میکنه. اینجا شخصیت اصلی داستان میشه. تغییری درش ایجاد میشه که هرچی میخوره سیر نمیشه، یعنی اصلا سیرمونی نداره در واقع. ریشه گیاه، پیاز، ببین ریشه گیاه میرسه به اینجا که ریشه ها رو مصرف میکنه، یا حتی زباله و آشغال رو هم میبینه میخوره. امیدوارم که مینا رو داشته باشیم. سلام مینا. بله داریمت، خوش اومدی. هستم. آره. گفتم اگه از قصه قبل در مورد امامزاده چیزی میخوای بگی بگو، ولی خب وسط حرف حدیثی میخوای اول حدیث که تموم کرد بعد اگه چیزی از داستان قبلی بود بگی. دلم پردردی داریم سر امامزاده. از کدومش بگیم؟ از کدومش بگیم خانم؟ از امامزاده سیارا بگیم؟ از امامزاده که برای جاده میگیرن میسازن بگیم؟ از اونش بگین که نیانگونیه لطفا. حرفی ندارم. من گونی بهم نمیاد برای همین دارم میگم. نه همون هفته‌مو بگیم. اوکی بس هم ببخشید حدیث جان داشتیم میگفتیم ما در یک لوکیشنی قرار داریم که ریشه میخوره، آشغال میخوره، اصلا همه چی میخوره. و اینو داشتم اشاره میکردم که ریشه گیاهان نکته مهمیه، چون در واقع این آدم رو ما داریم میبینیم که کم کم انگار داره تبدیل به یک موجودی میشه. و خب مردای طبق معمول کت خدا، اسلام، سفر و همه اینا دور هم جمع میشن که خب یک راه حلی پیدا کنن. و طبق معمول مش سفر بدترین راه حل و خشونت بارترین راه حل به ذهنش میرسه که اینو از در واقع از دنیا ساقطش کنیم، بکشیمش.
و اینجا اسلام مخالفت میکنه با کشتن موسرخه و میگن خب چیکار کنیم چیکار نکنیم، میگن که ببریمش توی روستای دیگه رهاش کنیم و حالا این کارو میکنن و حالا کم کم دیگه میرسه به شهر و در نهایت چیزی که ما میبینیم اینه که به شهر میرسه و توی داستان میگه که بذار اگر شاید اینجا یادداشتش کرده باشم جمله خود کتاب رو بگم، نه متاسفانه ننوشتم. ما میبینیم که موسرخه داره میره سمت فاضلاب و قبلا کات جای دیگه دیده این که توی فاضلاب شهرها موشها 4 تا موش که براشون تله گذاشته بودن دارن زندگی میکنن. یعنی ما داریم میبینیم که موسرخه داره ریشه گیاهان میخوره، ریشه پیاز میخوره و اینها و در نهایت داره تو فاضلاب شهر زندگی میکنه. که خب من یه سری مقالات و سایت ها رو که رفتم چک کردم دیدم که این نمادی هست از نسل ها و افرادی که انقدر در فقر و محرومیت شدیدی بودن که اصلا دیگه انگار یه در خودماندگی بوده، انگار یه گندیدگی دچار شدن، انقدر تو خودشون موندن که اولا داره اینجوری نشون میده که اینجا مسخی که داره رخ میده طرف به گاو تبدیل نمیشه، هویتش رو داره از دست میده و داره تبدیل میشه به یک موجودی که کسی آشغالخور، آلودگی داره، بیماری میاره، تا اون و اینا از ککهای بدن موش هاست دیگه. یعنی ما هیچ جای خدا ما موش رو به عنوان نماد حیوان سازنده و زیست پذیر کنار انسان نمیبینیم. ما موش رو به عنوان موجودی میبینیم که از آشغال کثافت و زباله داره تغذیه میکنه و میبینیم که این هم دقیقا به قول خودت از همینا داره تغذیه میکنه و موسرخه تنها آدمی نیست که تو این روستا به این درد دوچاره. یعنی اینا همشون به این درد دوچارن، همشون دارن این تبدیل میشن، هویت انسانیشون رو از دست میدن. به قدری خرافه، فقر و محرومیت تو اینا زیاده که عملا حالا یه روز نوبت اینه یه روز نوبت اونه، همشون دارن این هویت انسانی خودشون رو از دست میدن، به تباهی میرسن. خیلی تفسیر جالبی بود. خودم واقعا یه نفره بهش نرسیدم، رفتم یه حالا مقالات بالا پایین کردم دیدم ملت چی نوشتن در موردش. این قسمت داستان منو دقیقا یاد مسخ کافکا انداخت، ولی حقیقتا مثل تو نرفتم تحقیق کنم. یعنی اینقدر این قسمت برام مشمئز کننده بود ترجیح دادم که تحقیقی راجبش انجام ندم. خیلی راه حل‌ها خیلی جالب بوده. یعنی مثلا اینا کلا اینا گردنگیر که ندارن، یعنی همه کلا سیستمشون دایورت منوره، بندازیم سر دل فلان روستا که یه جا حتی می‌بینیم روستا کارا رو کردن که تو داستان بعدی اسلام هم گذاشت رفت دیگه. همین کارا رو که اسلام دید آخر دیگه از اینا هیچی در نمیاد دیگه. و اصلا بقیه روستایان خب ببین مثلا همه اینا مشکلات دارن، محرومیت دارن، به هر حال میگن آقا رسم نون و نمک این بود که حالا تازه نونخور دست و پاگیر برامون مثلا اینجا بر سر دل ما بندازی. و بازم خیلی جالبه که اینا هیچ تلاشی برای اصلا این مریض نیست، درمانش میپذیرم، میخوای بخوری بفرمایید بخور. خب ما دیگه نمیتونیم از پس شکمت بر بیاریم. از همون اول انگار بازم به فکر درمان نیستن، زیادی میپذیرن. تو اون سایت نوشته مثل همه‌شون نبود دیگه. ببین اصلا اختیارش دست خودش نبود که بنده خدا. شرایطش مثل بقیه نبود. منتها بقیه دیگه فازشون مشخص بود دیگه. خودشون انقدر گشنه بودن ترجیح میدادن این اصلا نباشه که یه نون اضافی از اینا نگیره بخور. میخوردم سیرایی نداشت. یعنی منطقشون این بود، میگفتن آقا ما تو سیرکتی فقط میخورد. آره. حالا بریم قصه بعدی، قصه آخر. من تو کل این داستان وقتی میخوندم اینطوری بودم که چرا اسلام داره این مردم رو تحمل میکنه؟ چون اسلام یک فرد کاملا متفاوته، نگاهش به مسائل متفاوته. از اون طرف چطور چنین جامعه‌ای تاب و تحمل پذیرش چنین فرد متفاوتی رو دارن؟ ما اصلا نمیتونیم انتظار داشته باشیم که چنین جامعه‌ای این آدم رو بپذیره و نه تنها بپذیره که ازش کسب اطلاع هم بکنه که من چی کار کنم، چه کاری برای من بهتره، تو راه بده. و خب خدا رو شکر رسیدم به تهش و دیدم که خب درست فکر میکنم و این آدم باید حذف شه و حذف شد. چون این داستان نوبتی هم باشه، نوبت اسلامه که از این روستا حذف بشه.
اتفاقی که میفته اینه که خب اسلام همونطور که گفتیم یه آدم فرهیخته است، نماد روشن فکر توی این جامعه و حالا با توجه به شرایطی هم که خود غلام حسین ساعدی تو اون زمان داشته و انتخاب اسلام خب همه معنا داره برای ما. و نکته‌ای که میخوام بگم اینه که اسلام یک ساز هم داره، یعنی خب این به روشن فکریش برای ما اضافه میکنه. شاید ساز یه نکته دیگه ای هم به ما بده، اینکه با ساز خودش میتونست مردم رو هم... یه لحظه صدا قطع شد. گفتی تو این داستان چی؟ سوالتو نشنیدم. میخوای اگه من خیلی قطع و وصل میشم من توضیح ندم؟ نه بذار یه تیکر من کوتاه بگم و دوباره بهت برمیگردیم. یعنی میخوام کامنت ها رو یه نگاهی بندازم توی این فاصله زمانی. این کتاب کاملا ایدئولوژیک هست و اصلا سورئال نیست، تصور اینه که سورئاله. ببینیم خب قطعا نویسنده ایدئولوژی مشخصی داشته موقع نوشتن دیگه. این به هر حال غلام حسین ساعدی غیر از اینکه شخصیت جنجال برانگیز هست توی تاریخ ایران، شخصیتی هم هست که توی ادبیات و فرهنگ و ادبیات به هر حال توی دوره‌ای زندگی میکرده که نمیتونست علنی حرفشو بزنه. یعنی فقط ایشون که نبوده، ما کلی شاعر داشتیم، کلی نویسنده داشتیم، حتی خواننده و آهنگساز داشتیم که برای یک کلمه اون آهنگ اجازه انتشار نداشته. مثلا ساواک گفته اینو عوض کنید. خب طرف برای اینکه اون ایدئولوژی یا نظر یا باور یا قصه یا هر چیزی رو که میخواسته بنویسه که نمیتونست مستقیم این آدم بنویسه، که یه عده مثلا به سبک درویشیان که قبلا هم یه نشست برای کتابش داشتیم، میاد تو روابط بین اعضای یک خانواده فقیر تا جایی که ممکن در لفافه اینو بیان میکنه. یکی مثل این میاد مثلا تو جادو و روح و نمیدونم نفرین و طلسم و تو لفافه این موضوعات بیان میکنه. از نظر سبک ادبی سورئال حساب میشه، از نظر سبک ادبی رئالیسم جادویی حساب میشه. این اصلا تناقضی نداره با ایدئولوژی و حرف طرف، یعنی میتونه دوتاش با هم باشه. تا میگم دیگه به هر حال ما تو محدودیت و محرومیت ستاره میشویم و این آدم هم تو محرومیت و محدودیت تونسته مثلا اینجوری سانسور رو دور بزنه. نه فقط ایشون، هر نویسنده از خلاقیت خودش این مسیر بهره برده. یکی از بچه‌ها کامنت نوشته که ایدئولوژیک بودن ربطی به سورئال بودن نداره، سورئالیسم سبک هر محتوایی ممکنه بریزید توش. دقیقاً. بعد یکی از دوستان دیگه هم کامنت گذاشته که با توجه به این کتاب به نظر من جامعه عوام از 50 سال تا الان خیلی تغییری نکرده. نه واقعا تغییری نکرده. یعنی شما مثلا آثار ساعدی که بخونین قشنگ دونه دونه موی سرتون رو میخواین بکنین ببینین که همین جاست. دقیقاً همینه. ما از این بریک بگذریم برگردیم به بحث داستان آخر. من حالا خودم اون ساز زدن شخص اسلام رو بیشتر میدم جز معدود کسایی که یکم اون دلخوشی و زنده بودن و زندگی کردن رو یه جورایی تو این روستا داشت. حداقل یه جشنی، عروسی، یه برنامه، یه سوروساتی این بنده خدا لاغر راه مینداخت. یه جوری حس کنم این وقتی از اون روستا میره انگار دیگه همین تنها خوشیشون هم دیگه رخت بست و رفت. یعنی تنها فقط عقلانیت نبود که اینا از دست دادن، بلکه حس خوب زندگی و زندگی کردن رو هم اینا دیگه از دست دادن. یه کلا به چخ رفت اون منطقه. حدیث شما ببخشید اگه الان یکم نتت بهتره میخوای صحبتتو ادامه بده در مورد. آره حتما. ولی اگر دیدی مشکل صدام نمیاد بگو که کلا من صحبت نکنم. واقعا نمیدونم با اینترنت ایران چی کار کنیم. خب برمیگردیم به داستان. اسلام خلاصه اینکه نمیدونم تو کجا شنیدین، اسلام دعوت شد که بره با سازش توی عروسی این ده بالاتر بزنه براشون و اون شب بابای دومات دعوتش کرد و یه چیزی با هم نوشیدن و یه ذره حالا سرش گرم بود. خلاصه بعد بهش خبر دادن که اسمای فلانی داره از دهنش خونریزی میکنه و دوا دکترش هم کردیم به هیچ نتیجه نرسیدیم، بیاین کمک. شب میره تو طویله، اگه اشتباه نکنم مشروقیه، آره دیگه اسم دختر رقیه بود، مشروقیه، و اونجا خاک میریزه تو دهن اسبا، یه دستمالی هم میذاره تو دهنشون و خونریزی بند میاد. یه نفری از اون بالا نگاه میکنه، اگه اشتباه نکنم همون مش سفره که همه این کارا زیر سر اونه. مش سفر داشته از
بالا دید میزدن رو پشت بوم. بعد فردا توی ده شایعه میکنه آقای اسلام با رقیه در ارتباط بوده دیشب. و دیگه اسلام اینجوری میشه که هر جایی میره خیلی حرفای رو برمیگردونن، دیگه دوستش ندارن، مثل سابق ازش کمک نمیگیرن، اصلا ترجیح میدن که نباشه، برای هر اتفاقی که میفته ازشون کمک نمیگیرن. و خب در نهایت هم اسلام با سازش و با اشک و آه اون روستای بیان رو ترک میکنه و میره شهر رو در نهایت ساز میزنه. یه جمله رو تکرار میکنم: عاقبت اسلام با سازش میره شهر و به زندگی خود ادامه میده. یکی از بچه‌ها نوشته که میتونم بگم هنوز خیلی از روستاهای ایران حساب میشه که باسواد و فرهیخته توشون پیدا میشه، ولی خب هم روستاشون خیلی بیسواد و عین زمان 1000 سال پیش محرومن. دقیقاً شرایط رو ما داریم. و خب اون صحبتی هم که حدیث کرد جمله پایانیش دیگه، یعنی با سازش رفت شهر، همه چیزای خوب در شهر، امکانات در شهر و هیچ چیز خوبی که در شهر هست چیزیش به این روستایی ها نمیرسه که این زنگ خطر و نگران کننده بودن اون توسعه نامتوازن، حالا خیلی قلم به سلم به علم حرف بزنیم، رو داره نشون میده که این اون موقع بوده. هنوزم متاسفانه از 100 سال پیش تا این کشور خیلی تغییر خاص نکرده. شهر نماد کجاست؟ بیا در مورد بچه‌ها این حرف بزنیم. شهر یعنی نماد کجا؟ آیا باید هر شهری در نظر بگیریم یا اروپا در نظر بگیریم؟ چون پروسیا مشخصا خارجی غارتگر بودن. ببین، به نظر من هر جامعه‌ای توی یک بازه زمانی یه همچین شهری رو تجربه کرده. یعنی اینجوری نیستش که صرفا ما یه چند تا لوکیشن رو نام ببریم بگیم فقط نماد اینجاست و اونجاست و اونجاست و اینا. شاید همون جایی که ما الان بگیم که مثلا اجنبی متجاوز و فلان و بیسار، برگردیم به هزاران سال قبلشون، برگردیم به هزاران سال قبلشون همین داستان رو ببینیم. یعنی شاید چه بسا اونها هم این شرایط رو تجربه کردن قبلا، پس نمیتونیم صرفا یک لوکیشن خاص رو نام ببریم. ولی چیزی که قطعیه و چیزی که مسلما ما میدونیم که میتونیم روش مانور بدیم، چیزی که داریم میبینیمش و چیزی که قبلها هم دیدیم و شاید باز هم ببینیمش، نمیدونم. ولی خب میگم لوکیشن مشخصی نیست. خود بیل هم ما یک ایران داریم تصورش میکنیم، یعنی یک نقطه مشخص از مثلا شمال کشور، جنوب کشور، نه ما اصلا همچین مختصات جغرافیایی نداریم. شهر هم الان جاییه که خب مدرن تره احتمالاً. حالا مثلا الان برای ما ممکنه اروپا و آمریکا و کانادا و اینجور جاهایی باشن که رفاه هست، امکانات هست، مدرن هم هست و هر کسی هم پاش به اونجا نمیرسه. کسی هم رسید به اونجا الزاماً خیرش به ما که اینجاست نمیرسه. مثلا یه همچی شاید الان اینو اینجوری بگیم، ولی من نمیدونم اون زمانی که نویسنده اینو مینوشته شهر براش کجا بوده. من این کتاب رو خیلی دوست داشتم و واقعا پیش بینی می‌کردم که یعنی پیشنهاد می‌کنم به همه این کتاب رو بخونن، با توجه به اینکه حتی نمادهای خیلی خاصی داره که ما خیلی ملموسه برامون و فکر میکنم که نسبت به برداشت‌هایی که داریم خیلی به هم نزدیکیم و واقعا پیشنهاد میکنم که برای اون دوره زمانی خاص این کتاب خونده بشه. به نظر خیلی کمک کننده هست. خیلی دوست داشتم راجع به خود غلامحسین ساعدی صحبت بکنیم. دیدگاه‌های متفاوتی داریم قطعا ما سه نفر. خیلی دوست داشتم راجع بهش صحبت بکنیم چون من خیلی هم فیدبک گرفتم تو این چند روز که حالا داشتیم تبلیغ لایو رو می‌کردیم، اما خب فرصت نشد متاسفانه. و حالا اتفاقی هم که برای خود قبر غلامحسین ساعدی هم افتاد خیلی متاسفم. من واقعا متاسفم برای این اتفاق و دوست داشتم که راجعش صحبت بکنیم اما فرصت نشد. حالا بعدا توی کامنت های ویدیوی یوتیوبت حتما صحبت میکنم. حتما. مرسی از همگی که حضور داشتن. و میریم سر وقت آخرین بخشی که دوست داشتم در موردش صحبت کنیم: ادبیات اقلیت، ادبیات روستایی. من داشتم کامنت های مردم رو توی گودریدز میخوندم در مورد این کتاب که یه نفر نوشته بود که این کتاب جز ژانر ادبیات روستایی حساب میشه. من تا الان بهش اصلا فکر نکرده بودم همچین دسته‌بندی هم داریم و وقتی بهش فکر کردم دیدم منطقیه.
تا اینکه خب گفتم که جالب بود، من اصلا با همچین مفهومی روبرو نشدم و رفتم یه سرچ کردم ببینم دیگه در این زمینه چی میتونم بهش بر بخورم، که یه مقاله پیدا کردم توی سایت سیویلیکا. یه عنوان خیلی طولانی داشت که اومده بود مقاله غلامحسین ساعدی رو نسبتش با ادبیات اقلیت رو بررسی کرده بود و من اینجوری بودم که ادبیات اقلیت دیگه چه صیغه‌ایه. رفتم و مقاله رو دانلود کردم، نکات بسیار جالبی داشت. ظاهرا این مقاله برای یک سمینار نمیدونم چیه متن پژوهش ادبی نوشته شده در سال 97. من لینک مقاله سیویلیکا رو توی کپشن میذارم. خودم این مقاله رو خوندم و اون بخشیش که به نظرم آموزنده و جذاب و مرتبط با عزاداران بیل بود براتون استخراج کردم که توی این ویدیو در موردش صحبت کنم، چون ظاهرا نویسنده اون مقاله اومده بود و از چند تا اثر ساعدی استفاده کرده بود. من فقط دارم اون بخشایش که مربوط به عزاداران بیل هست رو براتون میگم. ما یه مفهومی داریم به اسم ادبیات اقلیت. یک مفهومی هست که توسط این دو نفر مطرح شده. به آثاری گفته میشه، به نویسندگانی گفته میشه که خودشون اقلیتن، یعنی یک زبان اکثریت وجود داره و زبان اون نویسنده فرق داره و اینجا اقلیت داره واقع میشه. این برای من جالب بود، بهش فکر نکرده بودم، ولی بعد که یکم فکر کردم و به این مقاله رجوع کردم دیدم که خب راست میگن. ساعدی ترک بوده، اصلا ویدیوهاش و مصاحبه‌هاش هم گوش بدین لهجهش مشخصه دیگه، یعنی یه ذره حتی سختش فارسی حرف زدن. خب این آدم میگم فارسی زبان اولش نبوده قاعدتاً و این همه نوشته معرکه رو به خودش فشار آورده، با زبانی غیر از زبان اولیش نوشته. خب این احتمالاً یک فشار و سرکوب و سانسوری خب وجود داشته دیگه اون زمان، این تبعیض براش وجود داشته و خب وقتی که تو همچین فضای سرکوب و پرخشونتی طرف داشته زندگی میکرده، آثار به راحتی چاپ نمی شدن. فقط به خاطر یک کلمه یا یک موضوع نمیتونستن علنی حرفاشونو بزنن دیگه. یعنی فقط ساعدی نبوده، به شاعرها و نویسندگان اون دوره و ممیزی هاشون بریم دقت کنیم، حتی تو خواننده ها هم همینطور بریم به ممیزی ها دقت کنیم، اون دوره اینا مجبور میشن متوسل بشن به نمادها. مثلا یه اپیزودی داشتم گوش میدادم از پادکست مورخ که اومده بود موسیقی های قبل از انقلاب و آهنگای انقلابی رو بررسی میکرد. مثالای خیلی جالبی می آورد که مثلا یه آهنگ اجازه پخش پیدا نمیکرد چون ساواک گفته بود این فلان کلمه توشه، اگر این کلمه عوض بشه من مثلا حالا اجازه میدیم که این طرف اجراشو داشته باشه، نوار کاستشو بده بیرون. و خب میمدن مثلا با یه نمادی اینو جایگزین میکردن یا حذفش میکردن. به هر حال ساعدی هم در همون دوران داشته زیست میکرده. وقتی که تو زبانی که داری بهش حرف میزنی یا باید 6 تا فیلتر رد کنی تا بتونیم با اون زبان اوکی بنویسی، خب معلومه که داستانت هم عملا مستقیم نمی‌نویسی دردت چیه، پشت 1000 تا نماد و سمبل قایمش میکنی. به این میگن ویژگی‌های ادبیات اقلیت. الان ممکنه که برای شما سوال پیش بیاد که خب الان این توضیحاتی که دادم چه ربطی به عزاداران بیل داره؟ صبر کنین الان به اونم میرسم. ادبیات اقلیت 3 تا ویژگی داره و ما این 3 تا ویژگی رو دقیقاً توی عزاداران بیل میتونیم ببینیم. ویژگی اول و مهمترین ویژگیش قلمروزدایی از زبانه. یعنی چی؟ یعنی اینکه ساعدی با استفاده از زبان تمثیلی زبان فارسی رو به عنوان نوعی از اون حالت عادی خارج میکنه. دیدیم دیگه این داستان رئالیستی نیست، داستان واقع گرایانه نیست. اصلا اون روستا وجود خارجی نداره. اون درد و مرضایی که این آدم‌ها دارن بهش دوچار میشن وجود خارجی نداره. اومده از اون زبان فارسی استفاده کرده ولی به یک روشی خارج از حالت عادی، خارج از عادت، به این شیوه از زبان استفاده کرده. ما میتونیم وقتی که داستان رو داریم میخونیم از اول تا آخرش حس عجیب غریب بودن و حس ابهام رو داریم. قبلش هم توی قسمت روانکاوی و قبلتر گفتم دیگه ما با مفهوم از خود بیگانگی هم داریم روبرو میشیم.
چجوری داریم روبرو میشیم؟ با مسخ شدن کاراکترها. خب آدم‌ها در حالت عادی مسخ نمیشن، یک حالت غیر عادی دیگه، اما میاد این حالت غیر عادی رو ساعدی با زبان فارسی یه جوری مینویسه انگار عادی ترین اتفاق ممکنه داره توی روستا رخ میده. این یکی از المان‌ها و ویژگی‌های ادبیات اقلیت هست که توی داستان عزاداران بیل شاهدش هستیم. یعنی در این قلمروه که باعث شده زبان فارسی حالتی غیر عادی پیدا کند و وضعیت خفقان‌آور جامعه را به خوبی بازتاب دهد. دوستان این حرفا من نیست، حرفا همون یارویی که این مقاله رو نوشته. دومین ویژگی ادبیات اقلیت سیاسی بودنشه. خب کلا تو نویسنده‌های قبل انقلاب همشون تقریبا سیاسی نویس بودن، حتی داستان کودک نویسشون این چیز عجیب غریبی نیست. تو تمام نوشته‌های ساعدی هم رد و پای عنصر سیاسی رو داریم میبینیم، باز هم چیز عجیبی نیست. تو قسمت تحلیل سیاسی هم گفتیم از همین کتاب که کجاهاش سیاسیه. مثلا همون گاو که میمیره و به خاطر اینکه یک گاو مرده روان و زندگی یک نفر متلاشی میشه، خب این بازتابی هست از وضعیت اجتماعی که اون جامعه درش قرار داره. یه جورایی میخواد اینطوری نشون بده که جامعه‌ای که نویسنده در اون قرار داره یک جامعه‌ای است که انقدر تحت فشار، انقدر این جامعه سیاسیه. پس این المان رو ما توی کتاب میبینیم. سومین ویژگی ادبیات اقلیت جمعی بودنشه. اصلا کلا آثار ساعدی معمولاً به یک سری مشکلات جمعی میندازه و یه جورایی سعی کرده که صدای روستایی ها، فرودستان، به حاشیه رونده شده ها، آدمایی که اصلا خود هیچ دولتی گردن نمیگیردشون، اومده سعی کرده صدای این قشر باشه. و از این جهت داستان عزاداران بیل رو به گفته نویسنده این مقاله که عکسشو نشون میدم و مشخصاتشو توی کپشن میذارم، عزاداران بیل جزء دسته‌بندی ادبیات اقلیت به حساب میاد. ادبیات روستایی هم که خب هست. و میخوام دیگه جمع‌بندی بکنم دیگه، این همه صحبت کردیم، 100 لایو من این وسط گذاشتم با کلی توضیحات اضافه. وقتی که داستان عزاداران بیل رو میخونیم انقدر پایان باز داره، انقدر اتفاقات عجیب غریب و در ابهام داره میفته که شاید تا 2-3 قصه اول اصلا نفهمیم داره چه اتفاقی میفته، همینجور هاج و واج میمونیم که اصلا چیه اینا، چرا اینجوری ان. و وقتی هم که تمام میشه بازم هاج و واج میمونیم که خب چرا اینا همچین خریتی کردن. وقتی که این ویدیو رو دیدین، این توضیحات من رو شنیدین، یک بار دیگه به کتاب رجوع بکنین، میبینین که الان یک درک متفاوتی از داستان دارین. الان میفهمین که ساعدی سعی داشته این پیام رو به ما برسونه که خب داره نقد میکنه از جامعه‌ای که درش زندگی میکنه، جامعه‌ای که به جای حل مشکلات فقط به دفع بلا و نابودی عوامل ناشناخته فکر میکنه، جامعه‌ای که از تغییر خوشش نمیاد، دوست داره برگرده به عقب، دوست نداره بره جلو، دوست نداره اتفاقات جدید رو تجربه کنه. مثلا جامعه‌ای که جمهوری نمیخواد، میخواد شاه برگرده. براتون آشنا نیست؟ جامعه‌ای که به جای ارائه راه حل برای مشکلاتش صرفاً با سرکوب و حذف به مقابله آنها برمیخیزد. اصلا انگار که همین 2 هفته پیش بود یه نفر توی فرانسه چون از خروجی سال 57 رضایت نداشت که به حضرت عباس قسم هیچ کی رضایت نداره توی این وضع فعلی با دلار 83,000 تومان، ولی حالا بگذاریم یه نفر از اون خروجی رضایت نداشت، رفته و بر قبر غلام حسین ساعدی اومده حد که حرمت کرده، بی حرمتی کرده که البته خب بی شخصیتی خودشو نشون داده. ولی به هر حال حالا هر اتفاقی که افتاده یعنی چی؟ یعنی به جای اینکه اون مشکل رو بیاد حل بکنه، میاد و تفاوت رو و اون صورت مسئله رو میخواد سرکوب کنه، حذف کنه. ادبیات اون لشکریان هم داریم میبینیم تو توییتر این ور اون ور چجوری دارن حرف میزنن، به اندازه کافی معرف حضور هممون هست. یعنی اگر فکر کردین نوشته های ساعدی فقط به مردم 100 سال پیش 50 سال پیش اشاره کرده، سخت در اشتباه هستید. بلش کن، بس سیاسی نکنیم، به اندازه کافی بدبختی داریم توی این مملکت. بیایم جمعش کنیم دیگه. ساعدی خودش یک روان پزشک هم بوده،
میدونسته که چه چیزهایی باعث ترس آدم هاست و دقیقاً هم توی نوشته‌هاش همیشه میاد و روی اون عنصر ترس مانور میده. مثلا من توی چنلم یه کتاب دارم به اسم ترس و لرز. من اینو اون موقع خوندم، ولی ظاهرا اون کتاب ادامه عزاداران بیله، ولی خب ظاهرا من برعکس خوندم، یعنی اول اونو خوندم بعد عزاداران بیله رو خوندم. حالا اگه دوست داشتین اون ویدیوی منم میتونین ببینین و بهتون قول شرف میدم که اندازه این ویدیو طولانی نیست. خلاصه که این آقایی که ترس‌های مردم رو میشناخته، ترس‌های نهادی در روان انسان‌ها رو میشناخته، اومده سعی کرده با داستانایی که مینویسه این درون آشفته آدم‌ها رو به تصویر بکشه و نشون بده که یک جامعه ناسالم، جامعه‌ای که یاد نگرفته چجوری با این ترس‌ها روبرو بشه، چجوری با این تراماها روبرو بشه، چجوری این ترس، آشفتگی میتونه باعث فروپاشی همه جانبه اون جامعه بشه. که توی این ویدیو به اندازه کافی جنبه‌های مختلف این اثر رو با هم بررسی کردیم. شما در مورد عزاداران بیل چی فکر میکنین؟ چه نظری در مورد جنبه‌های این داستان دارین؟ فکر میکنین چه چیزی بوده که باید میگفتم یا با بچه‌ها باید در موردش صحبت میکردیم ولی صحبت نکردیم؟ نظرتون رو، دیدگاهتون رو توی کامنت ها برای من حتما بنویسین. بسیار باعث افتخار منه. خوشحال میشم که دیدگاهتون رو بدونم. حتما به چنل ما 3 نفر سر بزنین و خوشحال میشیم که در 3 شنبه‌های کتابی ما حضور به هم رسانید. میدونم که خیلی ویدیو طولانی شد، حتی خودم هم خسته شدم. امیدوارم که برای شما دیدن این ویدیو آموزنده و جالب بوده باشه و خسته کننده نبوده باشه. لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره، حمایت مالی یادتون نره. با بودن شما، با دلگرمی ها و حمایت های شما میتونیم به تعداد دفعات بیشتر و با کیفیت بهتر براتون کار تولید محتوای علمی آموزنده به درد بخور جامعه بیشتر انجام بدیم. مواظب خودتون باشین. آخر هفته خیلی خوبی رو برای همتون آرزومندم. خداحافظ.